به نظر من در جریان‌های اصلی زندگیمون مثل تراژدی، مرگ، عشق، چیزهایی که ایموشنالن، چیزهایی که روت احساساتتو تحریک میکنن یا حتی حالا به تعمق وامی دارن، گهگاهی ما هممون مشترکی. بنابراین دلیل نداره که دقیقاً از زندگی شخصی من کسی چیزی بدونه. میتونه که احساس خودش رو در مواجهه. خب دوست نداری دستش رو بگیری مستقیم‌تر بهش نه نشون دیگه، بدی؟ برای اینکه میشه فیلم پلیسی. به کورنر آفرین ساجدی خوش اومدی. آفرین ویژوال آرتیست، نقاش که امروز به کوزی کورنر اومده تا با هم در مورد نقاشیاش گپ بزنیم. تو به عنوان یک نقاش این اتفاق تو زندگی افتاده، میخوای چجوری نشونش بدی؟ اگر رفته طراحی گرافیک خونده، چجوری به نقاشی ختم شده؟ تا سال اولم میخواستم رشته‌مو عوض کنم و برم نقاشی، اما استادام اجازه ندادم که الان خیلی ازشون سپاسگزارم برای همین تلفیق رشته‌های مختلف که میتونم توی کارم بیارم. با هم در مورد این صحبت کردیم که ایده ها تو ذهنش چجوری شکل میگیره. دلم نمیخواد که مرز جغرافیایی خاصی برای کارا باشه. چجوری پروژه هاش رو تعریف میکنه، توسعهشون میده. تمام جهانم رو فوکوس روی اون پروژه. در مورد کوزی کورنرش صحبت کردیم. احساس نیاز میکنم که یک جاهای باید سکوت باشه تا بتونم تمرکز کنم. در مورد موضوعاتی که توی کار کردن روش تاثیر داشته گپ زدیم. به نظر من آرتیست باید با خودش سختگیر باشه. اگر فکر میکنید این موضوعات براتون جذاب میتونه باشه، با من و آفرین همراه باشید. فکر کنی که قصه تموم شد، چیزی نداری برای اینکه ادامهش بدی. قبل از اینکه بخوایم بریم سراغ گفتگوی اصلی من و آفرین، میخوام در مورد این باهاتون صحبت کنم که هدف ما بین‌المللی کردن کوزی کورنره. با سابسکرایب کردن کانال یوتیوب ما به همون کمک میکنید تا قدرت رسانه‌ایمون بیشتر باشه، تا بتونیم مهمونهای غیر فارسی زبان رو هم به کوزی کورنر بیاریم و باهاشون در مورد فرایند خلاقشون گپ بزنیم. ما یک فرصت 5 ساله برای خودمون قرار دادیم تا بتونیم به این جایگاه برسیم، تا کوزی کورنر رو بین‌المللی کنیم. به ما کمک کنید با عضو شدن توی کانال یوتیوبمون، توی پلتفرم‌های مختلفمون دست ما رو بگیرید تا با هم برسیم به جایی که آرتیستای غیر ایرانی رو هم دعوت کنیم به کوزی کورنر، تا کارگردان‌ها، کارآفرینای غیر ایرانی بیان بشینیم در مورد خلاقیت با هم گپ بزنیم، ببینیم چی میشه. بریم ببینیم با آفرین در مورد چه چیزایی صحبت کردیم. یه نکته جالبی توی کارهای تو آفرین وجود داره که من دارم رده پاپ آرت رو توش میبینم، تصویرسازی رو توش دارم میبینم، مانگا رو دارم میبینم. آیا حسم درسته که داری از اینها الهام میگیری یا اینکه یک رابطه خاصی باهاشون داری؟ بله قطعاً. به خاطر اینکه تقریبا توی همه این چیزایی که اسم بردی، مثل مانگا، مثل انیمیشن، من یه تجربه هایی داشتم، چون رشته اصلیم نقاشی نبوده و گرافیک بوده. وقتی که جوان‌تر بودم تصمیم داشتم که توی انیمیشن یا توی تصویرسازی های حالا کتاب کودک، ولی به سبکی که حالا توی امریکا یا ژاپن باب هست، کار کنم و کردم تا حدی. بنابراین زمانی که به طور جدی‌تر نقاشی رو دنبال کردم، چون می‌خواستم از تجربه‌های شخصیم استفاده کنم، همه اینا رو توی تصویرها من استفاده کردم. یعنی از ابتدا که نقاشی رو شروع کردی با این ذهنیت ورود کردی یا کم کم توی فرایند و یه مسیری الهام گرفتنا، اضافه شدنا، پخته شدن ایده ها شکل گرفت؟ از روزی که نقاشی شروع کردم که خب این چیزا من از همون بچگی نقاشی رو توی خانواده در مورد من جدی میگرفتن. چیزهای مختلفی رو به من پیشنهاد میدادن از زمانی که متوجه شدن که من نقاشیم خوبه. مثلا مادر من خیلی دوست داشت که من سبک غربی کلیسایی رو مثلا دنبال کنم، همون سبکایی که نزدیک به رنسانس و کلاسیک و رامبراند و این حرف هست و من بتونم اونها رو خیلی خوب بکشم تو بچگی. و بعد آشنایی من با فضای انیمیشن و به مرور که
سنم بالاتر رفت و رشته گرافی که خیلی مؤثر بود باعث شد که اینا رو در فضای نقاشیم استفاده کنم. من از زمانی که دقیقاً دانشگاه تمام شد سال 83 اگه اشتباه نکنم، یک نمایشگاه بلافاصله تقریبا گذاشتم 2-3 ماه بعد که تو اون نمایشگاه همه اون تجربه هایی که از تصویرسازی داشتم، چون تصویرسازی دارالمعارف کار کرده بودم با 3000 تا تصویر برای کودک، آره، و اون تجربه هایی که تو این دوره دانشجویی همزمان کار هم میکردم توی دفتر انیمیشن، همه اینها تلفیقی بود با تجربه زیستی که خودم داشتم و نتیجهش اون چیزی شد که توی سال فکر کنم اوایل 84 یک نمایشگاهی به اسم تلخند گذاشتم که راجع به دلقکا بود و یک مجموعه‌ای بود از همه اتفاقایی که تجربه کردم. این همون مجموعه است که همه کاراکترها دلقکی بودن. همه کاراکترها دلقکی. یعنی داری میگی که توی بچگی خیلی اتفاقی خانواده اول از همه متوجه شد که یه استعدادی توی نقاشی داری و سعی کردن هولت بدن به یه سمت و سوی اون جنسی. آره، با قصه خیلی بامزه‌ای هم شروع شد. برام تعریفش کن. تعریف کنم؟ آره من عاشق قصه. اول که من توی خانواده خودم هیچکس بی استعداد در نقاشی نبود، ولی هیچکس دنبال نقاشی یعنی آرت رو به عنوان حرفش انتخاب نکرد. اما من یه سفری پدر مادرم داشتن که من خونه مادر بزرگم بودم، مثلا شاید نزدیک 4-5 سالم بود، شاید هم حتی کوچیک‌تری، و همراه خاله بزرگ من همراه دختر خالم منو فرستاد یک کلاس نقاشی تابستونه که دختر خالم درس می‌رفت، یعنی من چیز نبودم، که یه سوژه دادن که مثلا شما یک مرد بادکنک فروشی رو با یه دختری مثلا بکشید که یکی داره بادکنک می‌خره. من نه تنها این مرد رو با جلیقه و همه چی کشیدم، دختر هم یه بستنی دستش بود، بعد بستنی افتاده بود رو زمین، بعد اون گریه. چند سالت بود؟ خیلی سنم کم بود. یادمه که وقتی که مامانم اومد و راجع به این موضوع باهاش صحبت کردن، منو که میفرستاد با لباسای چینچینی مثلا صورتی و اینا میفرستاد و اونا رو من همیشه با گواش و اینا کثیف می‌کردم. یعنی در این حد کوچیک بودم که لباس اینطوری بپوشم. اونجا بعد از اینی که من اینو کشیدم، مربیه وقتی خالم اومد دنبالم بهشون گفتش که این یه استعداد ویژه داره و خود خالم بدون که مامانم اینا باشن منو ثبت نام کرد و شروع شد دیگه. برادر اولم هم یه مداد رنگ 6 رنگی برای من خرید، سرباز بود اون موقع. بعد تا چه سالی همین آزمون و خطاها توی نقاشی و کلاس و دوره گذروندن طول کشید تا برسی به جایی که بگی من دوست دارم برم گرافیک بخونم؟ جالبه که من خیلی خیلی کم کلاس رفتم. مادر من آدم عجیبی بود، مثلا دوست نداشت که کسی بگه دختر من از فلان آقا یا فلان خانم بلد شده نقاشی رو. ما شیراز بودیم، یه کلاس معروف بود به اسم اطرش که خب از یه سنی قبول میکرد، من رو به زور اونجا ثبت نام کرد. آقای اطرش که امیدوارم پرجا هست خوب باشه. وقت ایشون خیلی هایپر رئال کار میکرد نهایتاً مثلا و خیلی هم سخت بود ورود به کلاسش. مادر منو برد اونجا، ولی من بعد از 1-2 ماه درم آورد و هیچ وقت هم نفهمیدم دقیقاً. اون زمان خیلی ناراحت شدم و تراژیک بود، ولی یه کمی الان هم خودم به اینی که تو یک استاد محو یک استاد نباشی معتقدم. برای همینم مثلا در مورد خودم هم سعی میکنم که خیلی شاگرد دیگه نگیرم یا اتفاقای اینجوری رو تجربه نکنم، برای اینکه تو قرار تجربه خودت رو به عنوان آرتیست نمایش بدی، قرار نیستش که. یعنی داری میگی که حتی این رابطه استاد و شاگردی ممکنه توی مسیر خلاقیت آدما هم تأثیر بذاره، مشابه بشن. قطعا. یعنی بهترین استادیه که از نظر من سعی کنه که بچه حالا یا بزرگ یا هر کسی که هست رو پرتاب کنه توی فکر کردن، اول نوع فکر کردن و بعد پروسه خلاقیت رو بهش یاد بده که چطور خلاق باشه، نه این که بهش بگه خلاقیت یعنی یاد بده که چطور خلاقیت، فرمول نده دستش. خلاقیت یعنی چی؟ مثلا من که تو کلاس بچه‌ها یکی از کلاسایی بود که خیلی برام جذاب بود، برای اینی که یک سوژه دادن و اینی که تو این چه تصوری داری از این سوژه. خب این یکم باعث میشد که هر کسی
تصمیم خودش رو بگیره. و معمولا هم من هیچ وقت یک سوژه عادی نمیدادم. چیزی که تو داری میبینی مثل این میز یا وسایلی که روشه، نه. اگر این میز حالا باهات یه آدم فضایی هم نشسته باشه، حالا داره مکالمه میکنه، یا یه دفعه من بفهمم تو ربات هستی، به اون وقت چه اتفاقی میفته؟ اگر ربات باشی چه شکلی هستی؟ اگر که چیز باشه من بفهمم که تو ربات. تمرینایی که به شاگردات میدادی از این جنس بود؟ من اصلا اون زمان بندگان خدا رو یه موقعیتایی قرار اون زمان بیشتر روی فرشته خواب چیزای اینجوری، اگر که حالا یه چیز ترسناک بیاد تو، چون خودم هم بچگیم به شدت میترسیدم برخلاف الان از فقط ارواح و اینا، نه چیزای دیگه. آره سعی می‌کردم که یک چیزی رو که قرار هنوز باش آشنا نشدن حالا تمرین کنم، ببینن اگه این بیاد توی فضای ما، بیاد توی اتاق ما، چه اتفاقی میفته. حالا من دلم می‌خواست که آدم فضایی اونا رو ببینم که چه جوری میسازن اون آدم فضایی رو، یا اگر که یه چیزی، یه حیوان بزرگی بیاد تو اتاقشون چه حیوانیه، یا همچین چیزی. تو یعنی ذهنت اصلا یه جوری سیمکشی شده که خلق موقعیت رو دوست داری، عادت داری بهش، یا چی؟ چون من دارم کارهای خودتم تو ذهنم مرور میکنم، میبینم تک تکشون یک موقعیتیه. درسته حالا ممکنه یک پیوستگی داشته باشه، یک شباهتایی داشته باشه، اگه قراره در مورد یک مجموعه صحبت کنیم یه المان‌های ثابتی توش باشه، ولی هر کدومشون یک موقعیته. چرا ذهنت موقعیت محور داره میبینه؟ میتونی بگی سورئال ها معمولا همیشه این کارو کردن، هرچند که من بعد از اینکه یک حرکتی رو انجام دادم فهمیدم که مثلا من سبکم شاید بره تو کاتگوری سورئال یا پاپ سورئال که گذاشتن بعدها منو، یا چیزای مشابه. اما من فکر میکنم که اول یک آرزومندی ها یا یک تصوراتی داشتم، بعد نقاشی چون توش بهتر بودم ابزار من شد. برعکس نشد. یعنی اول نخواستم نقاش بشم، بعد ببینم که حالا چه ایده هایی بهم هجوم میاره. با نقاشی اون چیزیو که تو ذهنمه یا اون جاه طلبی که فکر میکردم که تو بچگی میخوام متفاوت از بقیه باشم رو، یعنی تو بچگی رویا پرداز بودی؟ به هر حال ایمیجینیشن زیادی داشتم. حالا رویا پرداز به اون شکلی که برم توی خیال شاید نه، چون شاید خیال نبود، باور میکردم. مثلا من ممکن بود فکر کنم که آدم فضایی ها وجود دارن و به همین جد مثلا برم دنبال چیزای نجوم، که یک از شاخه هایی بود که تو بچگی خیلی دلم میخواست که اول منجم شم. یعنی اولین شغلی که من دوست داشتم، همه دوست داشتن دکتر بشن، من دوست داشتم منجم شم. و البته حالا جالبه تو پرانتز که بعدا متوجه شدم که من جدم واقعا منجم بوده. چقدر جالبه. اینو نمیدونستم اون تاریخ، ولی خیلی دلم خواست منجم شم. رصدخونه شیرازم رفته بودم و خیلی هیجان زده برگشته بودم. تو 9 سالگی یادمه که از بابام می‌خواستم یه کتاب ستاره شناسی برای من بخره که نسبتاً برای سنم سنگین بود. واقعا این بود که من ببینم که از چه ستاره‌ای ممکنه مثلا حالا یه ایتی تو حیاط خونمون بیاد، و اصلا شوخی نداشتم، فکر می‌کردم واقعا اتفاق میفته. و به نظر منم اون زمانی که تو داری حتی توی این سن خلق میکنی، اون لحظه مثلا یک کارگردان یا یک فیلمساز یا یک تیم عالی مثلا مارول باید این عقیده رو داشته باشه که اون لحظه اون هیرویی که داره خلق میکنه واقعا باید وجود داشته باشه تا تاثیرگذار باشه روی اون فنهایی که دوست دارن یه همچین چیزی رو ببینن، چون اونا میخوان باور کنن. یعنی حتی قبل از این که اون خاطره و اون تجربه کلاس نقاشی با دختر خاله اتفاق بیفته، تو شروع می‌کردی داستان پردازی توی ذهنت. مثلا ایتی رو دیده بودی، بعد با خودت خیال می‌کردی من چی کار کنم ممکنه توی حیاط خونمون ایتی هم بیاد حالا با ما زندگی کنه. نه اون دختر خاله خیلی کوچیک‌تر بودم تا ایتی رو شناختم. آره ولی خب برادر دوم خیلی مدیونم بهش، چون که حیات بزرگی داشتیم و حسابی منو میترسون. آره و مثلا فیلم طالع نحس رو من توی سن خیلی خیلی پایین دیدم و خیلی هم ترسیدم. ولی خب تو خانواده ما رسم نبود که ترساتو بگی و باید همه شجاع بودن. بنابراین
این فضایی که خیال پردازی وجود داشته باشه وجود داشت، شاید مثلا به واسطه بزرگتر بودن برادرها و اسباب بازیاشون و کتابای مثلا مارولشون یا چیزایی مشابه، نمیدونم. ولی اون تاریخی که دارم میگم نه، خیلی خیلی بچه تر بودم برای اینی که بخوام از ایتی بعدن اومد. ایتی چیز نبود. ایتی رو فکر میکنم من توی راهنمایی بودم که دیدم، ولی نه به اون شدت اون زمان فکت تصویری نداشتم. یعنی قبل اینکه حتی کلاس نقاشی بری با قصه کلن آشنایی پیدا کرده بودی؟ شاید میشه گفت با قصه، یعنی بسترش بود برای اینی که مثلا موقع صبحونه دادن به من و برادر کوچیک‌ترم، بعد بزرگترم مثلا یک چیزهایی تعریف کنه، یا همون مارولایی که برای من مثلا خیلی زیاد داشتن اینا کتاب ورق سیاه‌سفیدای قدیمی رو آره ورق می‌زدن، مثلا میگفت که این مرد لاستیکیه، این مرد عنکبوتیه، این مثلا فلانه، و این میگفتم چیکار میکنه اون و بعد مثلا میگفت این مثلا از اینجا دستشو بگیره بکشه مثلا میخوره به ساختمون ببری، یه چیزای مشابهه. چه جالبه. الان که داری سوال میکنی دارم بهش فکر میکنم، یعنی که میگی آیا اینا تأثیر داشته تو اون نقاشی که تو اون زمان کشیدی. میگم اون زمان انقدر سن پایین بود که نمیدونم چقدر آیا تأثیر داشت. تا چه موقعی این مدلی پیش رفت تا برسی به اینجا که بگی خب اوکی من دوست دارم برم طراحی گرافیک بخونم، دوست دارم برم هنرستان؟ سالی که ما داشتیم میرفتیم مدرسه یا سال قبلش سیستم آموزشی تغییر کرده بود، اون زمان نظام قدیم نظام جدید. من به شدت دلم میخواست که برم هنرستان و 4 سال برم رشته گرافیک بخونم. رشته گرافیک هم هنوز خیلی جا نیافتاده بود، ولی یعنی منابعش کم بود، منظورم اینه، نه اینکه خب خیلی گرافیستایی هستن که الان قدیم ترن. اما پدر من خودش هم مهندس عمران بود، به شدت دلش می‌خواست که من معمار بشم و خیلی موافق نبود چندان که من بیام و از همون اول هنرستان رو شروع کنم. بنابراین منو گذاشتن نظام جدید که تو این نظام جدیدی که 3 ساله تو دیپلم میگیری، 1 سال و نیمش رو تقریبا همش داری درسای عمومی میگذرونی. و کاری کردم که خوب بتونه ناامید بشه از اینی که من میتونم مثلا ریاضی و اینا رو از فان مثلا با تقلب و اینا میرفتیم جلو. ولی خب دیگه بعدش قانع شد که ببین من دوست ندارم که، هرچند من تو پرانتز بگم من عاشق رشته معماری هستم و خیلی خلاقیت شدیدی توی این جریان میبینم، ولی آدم توی یه زندگی همه کار نمیتونه بکنه. به هر صورت ما بالاخره رضایت داد که خیلی فشاری به هم نمی آوردن، ولی به هم رضایت داد که من برم و رشته گرافیک رو از اون زمان شروع کنم. اون موقع فقط 2 تا درس داشتیم، یه طراحی شاید یه مبانی از سال مثلا دوم و فقط سال سوم بود که درس عملی زیادتر. آره من اینو رشته گرافیک رفتم سال برای دانشگاه که اصلا فکر نمی‌کردم قبول بشم، یعنی فکر می‌کردم گرافیک قبول نمیشم که انتخاب اولمه و نقاشی احتمالاً قبول میشم. امتحان که دادم رتبه‌ام جوری شد که همون گرافیک رفتم. تا سال اولم می‌خواستم رشته‌مو عوض کنم و برم نقاشی، اما استادام اجازه ندادن که الان خیلی ازشون سپاسگزارم برای همین تلفیق رشته‌های مختلف که میتونم توی کارم بیارم. دیسیپلین گرافیک یا حتی اینی که فکر کنی که بقیه چی فکر میکنن برای کار تاثیرگذار منفیه دیگه؟ نه مثبته. اصلا کلا من از تلفیق نگاه این که مخاطب چی فکر کنه، میپسنده یا نمیپسنده، به نظر درسته؟ نه ببین مثلا بچه‌های نقاشی به این شکل بودن که خب باشون معاشرتی میشد توی دانشگاه. اونها همون بحث آیا استادیه که موقع تو رو بیراه نکشونه. اصلا توی گرافیک توی نقاشی یه بحثی هست که تو چشمت باید تو سطح تابلو بچرخه و نباید یه جا فوکوس بشه و نباید فلان باشه و رنگا قشنگ درست باید چیز باشه. خب البته قسمت رنگ شناسی که تو هارمونی داشته باشی توی صفحت اون بحث دیگه است، اما توی گرافیک مثلا برای بیلبورد
یک چیزی که مثلا میگفتن اینه که شما اگر که با ماشین با سرعت داری رد میشه، این بیلبورد باید تو ذهن شما بمونه. و هدفی که من داشتم با توجه به همون چیزی که بهت گفتم، من نمیخواستم، یعنی نقاشی ابزار من بود برای اون چیزی که اون خلق اون موقعیتی که من میخوام ایجاد کنم. بنابراین گرافیک و اصول گرافیک و جلب توجه کردن و چیز به من کمک کرد. قلاب کردن مخاطب. قانون‌های نقاشی، حالا اگه کلاسیک درس میدادن یا نقاشی مدرن درس میدادن یا هر چیزی، اون قانون‌ها رو رعایت نکنم. اون چیزی رو بخوام که نتیجه‌ای که خودم میخوام اما با نقاشی باشه. حالا ممکنه یه گرافیست با کامپیوترش انجام میده و برای سفارش انجام میده، ولی تو توی نقاشیت اون اصولی که یاد گرفتی رو توی نقاشیت اجرا میکنی. نقاشی من خیلیش رد پای گرافیک توش قویه. الان داشتی اینو میگفتی، من قشنگ این احساس بهم دست داد که همونطور تو مثال بیلبورد که زدی، باید یه جوری باشه مخاطب و یه جوری توجهش رو بدوزه که تو ذهنش بمونه، یا با سرعت که داره رد میشه چه میدونم 1/10 ثانیهش نیم ثانیه بشه و کارهای تو این کارو میکنه با مخاطب و باید فکر کنه. قبول داری؟ یعنی تو با ماشینت که رد میشه از جلوی یه بیلبورد، تو باید هم بیلبورد رو تاثیر بذاره، هم پیام بیلبورد رو تاثیر بذاره. ما یه اصطلاحی داریم، رمزگشایی کردن تبلیغات، که مخاطب ایرانی خیلی باهاش زاویه داره، چون دوست نداره، اصلا مخاطب ایرانی کلن دوست نداره فکر کنه، دوست داره همه چی آماده بهش ارائه بشه، همه چی شسته رفته و مستقیم بهش داده بشه. ولی برعکس مخاطب غربی، مخصوصا حتی شرقی هم نه، غربی دوست داره بره رمزگشایی کنه، دوست داره خودش نقطه ها رو به هم وصل کنه. چرا مثلا یکی مثل اصغر فرهادی رو خارج از ایران انقدر کاراشو دوست دارن، یا حتی کیارستمی، پناهی؟ چون اینا جنس سینمایی که دارن، مخاطب یک بخشی از ماجرا رو خودش باید به دوش بکشه، خودش باید فکر کنه چی شد چی نشد. وقتی داره میاد پایان بندی رو باز میذاره، باید بیاد هی مرور کنه نقطه‌های مختلف داستانی رو، اتفاقاتی که افتاده، زبان بدن همه رو کنار هم قرار بده تا بتونه اون نتیجه آخر رو برسه. حالا توی همه چیز این رو بذار، توی تبلیغاته، توی نقاشی، توی هر چیزی. و خیلی جالبه وقتی داری بگی که از دید خودت گرافیک دیزاین کامل تأثیر گذاشته. منم وقتی دستمو میگیری نگاهم رو این سمتی میکنی، متوجهش میشم و میگم بله دقیقا این مدلیه. تک تک المانهای کوچیکی که وجود داره، بک‌گراندای حالا مشکی جلو، رنگای خیلی تیز و روشن، داره اون توجه رو میدوزه، قلاب میکنه، مال خودش میکنه. بعد دوباره وقتی داریم میبینیم که یه سری المانهای خاص میاد، ماهیه اگر داره میاد، دلغکه اگه داره میاد، داره تو رو به این فکر فرو میبره که چی میخواد تعریف کنه، چه داستانی پشت اینه. تصویرسازی هم یه جایی اشاره کردی، یک جایی افتادی توی یک مسیری که برای فرهنگ لغت. آره، من از همون سال اول با یه آگهی روی دانشگاهمون رفتم سراغ تصویرسازی کودک، تصویرسازی‌هایی که خیلیشو امضا نداره از این حسنی‌ها و شروع کردم و به جد تصویرسازی، چون همیشه عادت داشتم کار کنم. من در زمان دبیرستانم هم درس میدادم، نقاشی داشتم، چون که جایزه زیاد گرفته بودم. اجازه میداد آموزش پرورش که من مثلا تو فرهنگ سراها جاهای اینجوری من تابستونم کار کنم. چه جالب. و همیشه کار کردن رو خیلی دوست داشتم. به هر صورت سال اولم تا دیدم که برای تصویرسازی یک آگهی زدن توی دانشگاه، رفتم به همین یکی از این دفتری که تو انقلاب بود و کارهای حسنی و اینا درست می‌کردن. با خیلی غرورم رفتم. اتفاقا هم اولم گفتش نه خانم شما انقدر بامزه و کارتونی نمی‌کشی، و من دیگه شروع کردم به کردم، چون خیلی دیگه به خودم مطمئن بودم که من پامو بذارم این تصویرسازی اشتباه مثلا چیه این نقاشه.
ولی در صورتی که اون به من گفت که باید خیلی بامزه باشه و هر مثلا چیز باشه و این اتفاقا چیز مهمی بود که من بعدش که مکتب لهستان رو توی دانشگاه ارائه دادم که ما تصویرسازیامون خیلی به سمت مکتب لهستان در ایران، متوجه شدم که خب برای کودک واقعا اون شاخه هایی که به امریکا و اینا نزدیک تره درست تره، از رنگ های درست تری استفاده میکنن، از برای خلاقیت بچه استفاده میکنن و مثلا کار سیاسی در قالب تصویرسازی کتاب کودک انجام نمیدن که تو کشورهای اروپای شرقی و ما خب خیلی باب بوده مثل کانون پرورش فکری. تجربه کردم این نوع تصویرسازی رو تا اینی که توی دفتر یک استادی مشغول به کار شدم که با ناشرین مختلف کار میکرد. از سال دوم انیمیشن رو هم فکر کنم گذرونده بودم اون موقع. کورسی توی دانشگاه داشتی؟ نه من انیمیشن رو هم به همین شکل رفته بودم دفتر انیمیشن که سریال میساختن برای تلویزیون و اونجا مشغول به کار شدم. تست دادم، قبول شدم و مشغول به کار شدم. ولی انیمیشن چون چیز فول تایمی بود نمیتونستم تمام وقتمو بذارم. بیشتر دیگه به کلید زنی در 2 بعدی و طراحی کاراکتر مشغول شدم توی انیمیشن. در نهایت این پروژه دایره المعارف که همیشه میگم دایره فرهنگ لغت بود که انتشارات علمی، انتشار سخن یعنی در اصل اومد اونجا آفر داد به اون صاحب دفتر ما. یه دونه هست مال فرهنگ کودکان سخن 3000 تا تصویر داره و یه دونه بعدش چاپ کرد فرهنگ نوجوانان سخن با 1500 تا تصویر و با یک تیم رنگ که استخدام کردیم و بیشتر از بچه‌های انیمیشن و یکیشون هم از بچه‌های دانشگاه بودن برای تیم رنگش که آوردیم و نظارت می‌کردم من برای اینی که کار به اتمام برسه. سر 1 سال خورده‌ای تمام. طراحی شخصیت‌ها به خاطر انیمیشن اضافه شد و بعد تصویرسازی طراحی شخصیت کارتونی در اصل اینطوری بگم. خب اول که میگم که با همون کتابای تجاری که توی بازار بود من شروع کردم، ولی خب به همین علت وقتی که دفتر انیمیشن رفتم تونستم که اون تست دفتر رو پاس کنم. چون کاراکترهای الانت هم هر کدوم برای خودشون قصه ها دارن. آره خیلی جالبه. دقیقاً برمیگردیم به اولین جمله‌ای که گفتی آقا نقاشی بر اساس تجربه زیسته من بوده. درست رگه های فلان و فلان و فلان که علاقه داشتم بهشون بوده ولی همش تجربه زیسته است. و قشنگ من خودم هم الان دارم نقطه ها رو کنار هم قرار میدم. قصه ولی همه جا هست. آره چون توی آره اینا موافقم، چون من اصولاً این که از گرایشام سینما و تئاتر بود. خیلی هم دوست داشتم، دوره‌هایی هم دیدم که سعیم می‌کردم مثلا قسمت تئاتر رو جدی بگیرم و روایتگری یا هر کدوم از این کارا رو به یک نوعی سن تئاتر دیدن، مثل مجموعه‌ای که از نمایشنامه مکبث الهام گرفتم، قاشق و چنگالا توش هست. بله به نوعی به هر حال باید این آدم قصه داشته باشه. شما اگه احتمالاً با اون تجربه‌ای که داری فیلمنامه رو هم مثلا اصول فیلمنامه رو هم بلد باشی، اینه که تو باید بدونی کاراکترت از کجا اومده، چه اتفاقی براش افتاده و مال من یه لحظه فیکسه حالا کاراکتر من، اما باید از طریق چشمش یا از طریق سکوتش به مخاطبش بگه که من دارم چه اتفاقی تو من داره میفته. حالا تا به امروز که توی این سن هستم از سمبول‌ها مثل ماهی، مثل حیوان‌های مختلف یا گوشت یا چیزای دیگه هم استفاده کردم برای اینکه تشدید بشه و برای همین من رفتم توی سبک سورئال. اما نمیدونم شاید در آینده فرم بیشتر باشه، برای اینکه با فرم هم دیگه به این نتیجه رسیدم که میتونی تو اون انتقال حسی که میخوای رو انجام بدی. اون حس باید انتقال داده بشه به مخاطبی که روبروی کاراکتر من قرار میگیره. یعنی یه لایه عمیق‌تر از داستان حتی اون احساسه رو میبینی. از یک جایی شروع کردم به عکاسی کردن از برای نور و سایه مدل ها، ولی قبل از اون ممکن بود که با مجله هایی که ورق میزنم از چشم یه مثلا عکسی خوشم بیاد، یه مانکنی، یه صورتی، یه دماغی یا چیزی. اما وقتی که به چشم من میرسم، به خود کار کردن چشم میرسم، برخلاف اینی که با ماهیا معروفم ولی این نکته رو خودم میدونم که تون پررنگ‌تره، دیگه من به هیچ تصویری اون لحظه نگاه نمیکنم. اون چشمه رو فقط و فقط
دارم اون لحظه رو که احساس میکنم اون کاراکتر داره تجربه میکنه توی چشمش سعی کنم که بیارم، حالا با یک برق کوچیک، با یک برق بزرگ، با یک شیشه‌ای بودن چشمه، مثل یک انقلابی که توی تو داره اتفاق میفته دیگه. ولی بقیه مثلا قرار تو توی مهمونی ساکت نشسته باشی ولی 1001 چیز توی درون تو. معمولا تا الان کاراکترام سکوت داشتن، اگه که دقت کنین کاراکترها حرف نمیزنن ولی چشمشون همیشه داره. حتی اونایی که عینک دارن، حتی اونایی که عینکشون هم فانتزیه، یعنی برای خودم قبلا جدا کرده بودم، اونایی که عینک دارن چیزی رو میبینن که گاهی وقتا دارن به تو نگاه میکنن ولی گاهی وقتا یک چیزی که ما نمیدونیم که داره چه اتفاقی میفته. بعضی وقتا یه رفلی از چیزی که شاید دارن میبینن و سعی میکنم که ایجاد کنم توی. منو یاد یه پلانی از ویزیتورز گاتفری رجیو انداختی. گفتی که نقاشی داره انگار تو رو نگاه میکنه. یه پلان عجیب غریب طولانی داره. دوربینو برده توی قفسه شامپانزه داره زل میزنه توی دوربین. بعد شروع میکنه یک سری صورت آدم رو همینطوری توی یک کات ریورس شما داریم میبینیم. یه هایی مثلا 5 دقیقه زل زدیم به شامپانزه داره نگاه میکنه، بعد 1 ساعت بعد فیلم یه سری آدما رو داره نگاه میکنه. انگار دیگه ما رفتیم توی اون کاراکتره قرار گرفتیم و صورت آدمایی که اومدن بیرون قفس دارن اونو نگاه میکنن رو داریم تماشا میکنیم. و الان قشنگ یه حس اینطوری برگشتی گفتی اصلا نقاشی داره توی مخاطب و توی کسی که داری میبینیش رو داره نگاه میکنه. یه حس این مدلی به دست داد. من در هنگام خلق اثر از قواعد و زیبایی شناسی هنر کلاسیک و گاهی امر شکوهمند هنر مذهبی استفاده میکنم و اون رو در انسان معاصر جستجو میکنم. از نظر من هنر کلاسیک تنها زیباییه که خسته کننده نمیشه، اما باید بتونیم هنگام کار به موقع ازش فاصله بگیریم و اون رو رها کنیم. حالا کار تو چجوری داری انجام میدی؟ ایده چجوری داره میاد؟ خلاقیت چجوری داره شکل میگیره؟ از کجاها داری الهام میگیری؟ البته پروژه تا پروژه یه کمی برای متفاوت بوده همیشه، یعنی در زمانهای مختلف به ایده ها به دلایل مختلف اومدن. یه موقع تجربه زیستی که در اون لحظه به خصوص داشته انقدر قوی بوده که یک مجموعه کار پشت سر هم برای من آورده که معمولا من با اسکچ، یعنی اول اسکچ ها رو میکشم، بعضی وقتا اسکچ های یعنی دفترهای خیلی زیادی دارم که خطی خیلی کوچولوه فقط برای اینکه یادم نره بین یک کاری که دارم انجام میدم، یه اتفاقی افتاده، فیلمی که دارم میبینم، یک چیزی به ذهنم میرسه، یه دفعه تصویر یک چیزی رو میبینم که اسکچش رو سریع میزنم. یا یه مجموعه اسکچی که اونها هم میشه گفت تو کاتگوری تصویرسازی شاید بگنجه، نمیدونم، که اونا رو اتفاقا من خودم خیلی دوست دارم. کمی سیاه‌تر از نقاشیام هستن. معمولاً وقتی اونا خیلی زیاد تعدادشون زیاد شده بود و من خیلی پشت سر هم میکشیدم که یک اتفاقی به یک دلیلی در بالا و پایین زندگی برای من افتاده بود، خیلی هم دراماتیزه هستن، خیلی گویای اون ماجرایی هستن که در اون تایم به خصوص برای من اتفاق افتاده. من احساسم اینه که اصلا هر آرتیستی اگر توی کاری جا افتاده باشه، مثلا اگر مرگ رو تجربه میکنه، باید ببینیم که مرگ رو اگر که فلان شخص داره تجربه میکنه، مثلا مرگ رو اگه گویا تجربه میکنه یا مرگ رو اگه وارهول تجربه میکنه یا هر چیزی، با چه ابزاری به اینو نشونش میده. خیلی خب الان تو میخوای مثلا میگم که وارهولی، مثلا وارهول میدونی که مریلین مونرو رو بعد از مرگ مریلین مونرو میاد کار میکنه و خیلی باعث تاثیر واقعا شهرت مریلین مونرو بعد از مرگ یکی از دلایلش هم وارهول بوده. یعنی حداقل بار
از بلوند پاپ آیکون شدن خالص اومدن بیرون و اینی که تو به عنوان یک شخص مرلی مونرو رو جدی بگیری که افسردگیایی هم داشته و فلان، چون یک آرتیست روش فوکوس کرده. من همین به این قضیه نگاه میکنم، همین چیزی که گفتم، مریضی، مرگ، عشق یا هر چیزی شبیه به این رو اگر فلانی بود، حالا این دفعه منم، اگر فلانی بود، اگر تو بودی، اگر که تو میخواستی خلق بکنی، با چه ابزاری خلقش با چه رنگایی خلقش میکردی؟ من همیشه تجربه یک جدایی داشتم، بعد از اون آدم‌های سیاه و سفید و عروسای سیاه و سفید و چیز ترسناک، عاشق این بودم که همیشه چیزای هارور رو وارد کنم، اینا رو میکشیدم. اما وقتی که همزمان من دایره المعارف همو تموم کردم با مرگ یکی از نزدیکام و بعد هم اندینگ دایره المعارف رو ارائه میدادم با پر از بچه شاد، حالا مکتب لهستان رو هم پایان نامه داده بودم که دلقک‌های عجیب غریب تئاتر را توی چیز میدارن، حالا البته شاخه‌های مختلف در مکتب لهستان، ولی واقعا جذابه. و در نتیجه سال 84 که تلخند رو می‌خواستم بذارم، من هیچ وقت فکر نمی‌کردم، یعنی من الان میفهمم که اون عروسا چقدر سانتیمانتال بودن که سیاه و سفید و چیز بودن، چون خیلی مستقیم رفته بودن سراغ تیرگی. اما دلقک‌ها با اینکه الانم دلقک‌ها خب شاید بعدها کار پخته‌تری انجام دادم، ولی دلقک‌ها خیلی گویا بودن، یعنی که همه اون المان‌هایی که من در طول این دوره بیماری اون آدم و بعد مرگ اون آدم تجربه کرده بودم، رنگ‌هایی که مجبور بودم استفادهش کنم که رنگ‌های عموما شاد، زرد و قرمز عموما قرار شاد باشن، همه نمایشگاه من بک‌گراندهای زرد و قرمز داشت. و ماسک به عنوان چیزی که تو رنگش می‌کنی، چیزی که میکاپ، مثلا من همیشه عاشق میکاپ هستم. میکاپو غیر از اینه که حالا یک چیز هنر، نه چیز میدونم، یک رنگامیزی در صورت خودت میدونم، خب همیشه استفاده میشه دقیقاً درسته، به عنوان یک نقابی که تو تصمیم داری الان که از در خونت میری بیرون بقیه چی ببیننه. و خب دلقک‌ها یک مجموعه بود که از اون ماجرا در میاد که خب تایتل نمایشگاه هم تلخند بود. حتی شخصیت‌های غیر دلقک‌ها هم اکثرا آرایششون یک جوریه که از اون دلقک‌ها همچنان دیگه در آثار من اومد. یعنی معمولا من یه تجربه‌ای که میکنم برای یه پروژه‌ای که یه چیزی تعریف میکنم، معمولا انقدر درون اون پروژه هستم، راجبشون میخونم یا اون زمان یادم دلقک‌های جاهای مختلف و فیلم‌ها رو مثلا میدیدم. خب حالا هاینریش بول که یادمه که اون زمان خوندم، ولی بقیه چیزایی که راجع به دلقک بود اصلا یادم، به همین اندازه که الان راجع به ماهی بهم میگن، اون موقع هر دوستی هر چیزی میومد، هر جا یه دلقکی میدید حتی انقدی برای من میخرید و میآورد و من اون قرمزی‌ها رو که حتی الان بعضی وقتا توی میکاپ خودم هم استفاده میکنم، اون قرمزی‌ها رو مال از دلقک‌ها گرفتم، دماغ قرمز و چیزای مشابهو. تو هاینریش بولم دلقک غمگینیه به نوعی. تو با قرمزی موقعی که مست هستی، حالا ماها به خاطر رنگ پوستمون خیلی قرمز نمیشیم، ولی اروپایی‌ها خب صریحاً دماغای قرمز دارن و چهره در هم رفته، خون زیر رگ‌ها هست. و آره اون دلقک‌ها با حالا یه میکاپ چیز برام تونستن اون مرحله رو آسان‌تر کنن، یا حالا تو به عنوان یک نقاش این اتفاق تو زندگی افتاده میخوای چجوری نشونش بدی. و اصلا به نظر من زندگی انسان معاصر همینه، یعنی تو هر مشکلی که هر اتفاقی که داری تجربهش میکنی رو در تعامل با اجتماع و چیز باید ببینی. تو بعدش که از در خونه میای بیرون یا حتی وقتی که توی خونه هستی و همون تلفنتو نگاه میکنی و هر چیزی دیگه، جهان الان مثل یک قدیم نیست که مثلا بتونه یه آرتیست بره توی ویلیجی واسه خودش تنهایی و خلوت بکنه و اطلاعات داره به تو شبانه روز میرسه. یه لحظه تلویزیون وا میکنی، یه دقیقه موبایلت رو وا میکنی. آدم‌هایی که توی اوج تراژدی که مثلا تو کشورت اتفاق افتاده در حال تبلیغ محصول و خنده هستن. و خب البته ما یه خورده دیر داریم به این سبکا میرسیم، ولی خب کاری که دقیقاً پاپ آرتا اون زمان‌ها انجام دادن کما بیش همین منظور رو داشت. تراژدی
پررنگ و لعاب اصولا یک چیزیه که من فکر میکنم میتونم بگم که توی نقاشیام دنبالش. ذهن قصه گوه قصه رو میخواد اینطوری تعریف کنه که من این تجربه رو داشتم، این سرنوشت رو داشتم، این احساس رو داشتم، اینجوری دارم نگاهش میکنم. تا چه حد براش مهمه که مخاطب درکش کنه یا نه؟ خب همین رو میخوام بگم اتفاقا. چون اینو تو میتونی ببری سمت رئال ولی این کار رو نمی کنی. اون تاثیر رو نمیذاره، من مطمئن. به خاطر همون گرافیکی که خوندم مطمئن. اون تاثیر رو تو همون بحث عروسای سیاه‌سفیدیه که بهت گفتم. اون خیلی سانتیمانتال بود چون من اصلا از جداییم ناراحتم بودم. خیلی خوشحال. خیلی سانتیمانتال. ولی تو زمانی که بیای از یک ابزار ضد اون واقعه استفاده کنی برای نشون دادن یک واقعه هولناک، اون خیلی تاثیرش بیشتر. مثل طنز پردازایی که یعنی گروتسک، سبک گروتسک، اون خیلی هولناک تر میکنه ماجرا. تا زمانی که تو همه چیز قرار خنده‌دار باشه پس همه چی خنده‌دار، اون موقعی تاثیر گذاره، اون موقعی واقعا تکونت میده. آندره برتون میگه دیگه، میگه که هنر اگه بس که پتک به سر آدم وارد نشه هنر میگه بس. تا چه حد این ماجرا برات اهمیت داره؟ تجربه مخاطبه. این الان چون داری سوال میکنی و من همه میدونن که خیلی مصاحبه نمیکنم، الان دارم اینو توضیح میدم که من هیچ وقت دوست ندارم که مخاطب راجع به اینی که من چی فکر کردم در اون لحظه بدونه چیزی، و سعی میکنم با یک کلمه 2 کلمه مخاطب تجربه شخصی خودش رو داشته باشه. تو اسمگذاری کاراتم همچین بازی رو انجام نمیدی که بخواد ذهن رو جهت‌دار کنه به اون اندازه که اگر که من راجع به من و تو راجع به این لیوان داریم حرف میزنیم، لیوان سیاه، قهوه در لیوان سیاه آیا چه حسی میده، تو میتونی قصه خودتو داشته باشی، منم قصه خودمو داشته باشم. من از اون اعتقادی ندارم که باید استیتمنت زیاد داشت و توضیح، به خصوص که مخاطب تو مگه نیومدی یه حس و تجربه خودت رو از طریق اثری که داری خلق میکنی با مخاطب به اشتراک بذاری؟ تجربه همه ماها تجربه های مشترکه، یعنی چند تا تجربه به خصوص بیشتر نداریم. مثل تو داستان نویسی که میگن ما 7 تا روایت بیشتر نداریم و همه روایت خودشون رو، فقط نوع روایت کردنه که تغییر میکنه. ما به نظر من در جریان‌های اصلی زندگیمون مثل تراژدی، مرگ، عشق، چیزهایی که ایموشنالن، چیزهایی که روت احساساتتو تحریک میکنن یا حتی حالا به تعمق وامی دارن، گهگاهی ما هممون مشترکی. بنابراین دلیل نداره که دقیقاً از زندگی شخصی من کسی چیزی بدونه. میتونه که احساس خودش رو در مواجهه. خب دوست نداری دستش رو بگیری مستقیم‌تر بهش نه دیگه، برای اینکه میشه فیلم پلیسی. یعنی من شده تو اوپنینگ‌ها همین میدونم، من اوپنینگ نمایشگاهو دوست ندارم به خاطر اینکه میانه سوال ازت میپرسن. آره دقیقاً میخوان مو به مو. بعد خب وقتی که تو فهمیدی که مو به مو چه اتفاقی افتاده اصلا دیگه چه فایده‌ای داره؟ فکر کنی که قصه تموم شد چیزی نداری برای اینکه ادامهش بدی. مثلا من یک تاریخی، چون هی کارگردانای فیوریتمو عوض میکنم، یه تاریخ خیلی عاشق دیوید لینچ بودم. همه به من میگفتن که آره مثلا مال هالند چیزی سر در نیاوردیم از چیز، و من همیشه میگم کار دیوید لینچ داره کاملا، مثلا توی جاده مال هالند کاملا کارشو درست انجام داده، برای اینکه مگه تو خواب تهش همه چی رو سر در میاری ولی اون احساسه توت میمونه، میگه من کابوس دیدم، من این اتفاق افتاد، اون احساس. و حالا اگه فرویدی هم نگاه کنیم، اتفاقهایی که برات در طول روز افتاده به جنس یک فانتزی در میاد و تو خواب باش مواجه میشی و باید حلش کنی. اما فیلم پلیسیه که تو باید جواب همه یه چیزا، و تو سورئال اصلا معنی نمیده. تو سورئال قراره که هنرمند آزاد باشه که هر چیز بی ربطی رو بذاره همونجور که تو توی خواب میبینی، ولی همه توی سبک سورئال از تو منطق میخوان. یعنی تو سوالهای مخاطبهای مبتدی‌تر همش میخوان بدونن که این با این الان چه نقطه‌ای، همون پایان بازی که همه مسئله داشتن بعد از فیلم فرهادی، و خب البته مال فیلم فرهادی نبود و تو سینمای دنیا داشت اتفاق میافتاد. خیلی با نمک بود برای اینکه همه مسئله داشتن
که چرا ما جواب سوالمون رو نگرفتیم تا تهش و قرار فکر کنیم. آرتیستی که مهمتره، من خودم رو نمیگم، دارم راجع به فیلم سازایی که حالا بحثشون هست میگیم، چه کیارستمی چه فرهادی، آرتیستی که یک پله داره جلوتر فکر میکنه اینه که قرار برای تو در مواجهه با جهان سوال کنه و بعد ببینی که یعنی فلسفه برات ایجاد کنه و بعد ببینی که تو چه اون همون فیلم دیدن رو برات تبدیل کنه به یه تجربه زیسته. بله. به جای اینکه صرفا بیاد دستتو بگیره 1 ساعت و نیم 2 ساعت ببره و بعد رهات کنه، هیچ اتفاقی نیفته، خب سرگرم شدیم تمام شد رفت. ایول جهان خودت فکر کن. به مثال مثلا همون چیزی که گفتی، تو اگر تو کودکی کتاب ایتی رو نمیخوندی اونقدر بهش احساس پیدا نمیکردی، اونقدر درگیرش نمیشدی که یک زمانی رویای منجم شدن رو داشته باشی. برای همین برای خود منم مثلا خیلی جالبه درگیر شدن با کتاب و رمان رو، چون طولانی مدت تره تا فیلم دیدنه، تا اون تجربه بصری خیلی بیشتر باهاش میتونم زندگی کنم، بیشتر بخشی از وجودش میشم، بخشی از وجودم میشه. توی یه سری از کارهای تو هم من رگه های سینمایی اینطوری هم دارم میبینه. حالا یه اشاره کردی که من مثلا لینچو دوست داشتم یا همین مالهالند درایو که مثال زدی. میگم که من هی کارگردانم عوض می‌کنم رو لینچ فوکوس نکنم. مثلا روی مالهالند درایو هم که مثال زدی یه سری کاراکتر بلند داشتی که منو یاد کاراکتر اصلی مالهالند درایو مینداخت. من کاراکترام که چشمای رنگی و شیشه‌ای و اینا دارم ولی موی بلوند. اتفاقا دارم الان یه تابلوی کار میکنم که همطور موندم که موهاش بلوند باشه یا نه. من تو ذهنم الان که داشتی مالهالند درایو گفتی شباهت کاراکتره با شخصیت قشنگ انگار نزدیکه، چون خیلی پوست اون سفیده و توی اون فیلم نمیدونم نورپردازی و گریمش به صورتیه که خیلی اغراق‌آمیزتر داره سفید نشونش میده. اونو که از نقاشی‌های دوره رنسانس و اینا هم استفاده می‌کردم اون زمان، خاطر اینکه برام یه جایی حتی لباسای دوره ویکتوریان بله. اونا که خیلی مهم بودن. میگم مادر من از بچگی میداد اینا رو من کپی کنم و بعدش که دیگه زندگی شخصی خودم و تجربه خودم خواستم قاطیش کنم، اینا به هر حال بولد بود توی ذهن من، این کاراکترهای دوره رنسانس یا حالا مشابه. و خب اون زمان نوع آرایش و پیشونی هایی که تراشیده میشد میرفت عقب و چیزها و که شکوه و عظمت هم معمولا توش بود که چیزی که من دوست دارم تو کاراکترها وجود داشته باشه. راست میگی. باعث میشه که از ترکیب خیلی از چیزها استفاده کنم، اما خود به خود برای اینی که دوست ندارم مال یه منطقه جغرافیایی به خصوص باشه، چون من اگه بگی یک صورت مثلا دختر چشم ابرو مشکی چیز بکشم مال منطقه جغرافیایی خاورمیانه یا حال خودمون میشه. و من چیزی که ازش گریز داشتم، بعضی هم ایراد گرفتن ازش، همین بوده که من دلم نمیخواد که مرز جغرافیایی خاصی برای کارا باشه. وقتی داری یک سوژه‌ای رو تعریف میکنی مربوط به جغرافیای خاصیه. خب این ذهنیت خیلی سریع تو شکل گرفته توی 20 چند سالگی، یعنی به این ذهنیت رسیدی که زودتر شاید یک دنیای بزرگتری و مخاطب خودت قرار بدی. اصلا بذار یه سوال کلیدی تر بپرسم. تو دغدغت فقط انتقال اون حس و تجربه و قصه خودته یا سهم مخاطب و دیده شدن و فروش و این داستانا رو هم برات ارجحیت داره؟ به نظر من آرتیست در خلوت خودش سعی نکنه که اون چیزی رو که میخواد، حالا چه از زندگی زیسته خودش بروز بده، چه از تکنیک های خودش یا هر چی، اگر اول به این فکر نکنه و بعد از مدت ها توی این زمینه کار کردن بعد به فکر فروش نباشه، به نظر من آرتیستی که قطعا زمین میخوره. شاید تو توی بعد از مثلا چقدر وفادار میمونی به تجربیات خودت که بتونی بیاریش و ببری سمت این که حتی بتونی باز دوباره خروجیت رو بفروشی. میدونی بحث اولویت برام. یعنی موقعی که داری مثلا ایده پردازی میکنی وزنه سمت این که بر فروش اونور سنگینی کنه یا تجربه خودم و احساس خودم؟ قطعاً که احساس خودم، ولی وقتی که تو توی بازار حرفه‌ای وارد میشی، که حالا من یه کمی خودم رو دور کردم مدتیه از گالری، از مخاطب هایی که یک دفعه یک کلکتور هایی که مثلا یک
تم خاصی رو میخوان خیلی مقاومت سخته که اون رو دوباره کار نکنی. و اینجاست که جامعه باهوش یا روشنفکرتر میتونه تو اون بستر کار کنی، احساس خیلی راحتی بیشتری داری و اینکه میتونی تجربه هایی که میخوای بکنی رو انجام بدی بدون که نگران این باشی که آیا مخاطبم دوست داره، دوست نداره، یا گالری دارم میپسنده یا میگه اینو کم کن، اینو زیاد کن. من در یه دوره خیلی بیشتر هارش میکشیدم و خون میکشیدم و خیلی چیز بود. یادمه که حالا شاید اسمشون رو نبرم، بهتری پیش یکی از استادایی که خیلی قبولش دارم که رفتم و یه کارمو تایید کرد که کارم تکنیک خوبی داره، ولی گفت سعی کن خون رو از کارات حذف کن. خیلی به ایشون ارادت دارم. نه چرا؟ به خاطر اینی که مخاطب دوست نداره. واقعا مخاطب دوست نداره؟ من خیلی دوست دارم. تو دوست داری؟ بله. باید فیلمای کیوتیو اصلا به خاطر اون خون پاشیدنای آرتیستیکو نقاش، ولی با این همه من حذفش نکردم چون اون تاریخ لازم داشتم که هم خون بکشم و حتی گوشت تن یارو رو بکشم. طرفو این نقاشی قدیمی ترم کمتر شاید وایرال شده، ولی صورت‌های بسیار زخمی و چیز بود و من اون تاریخ به خصوص باید این کارو کردم و خیلی خوبه. من همیشه به آدمای تاثیر میذاره روی احساسات و روح و روان و اون آرامش و این داستانا. به آرامش برخلاف تصور مردم تو به یک آرامشی میرسی بعد از اینی که احتیاج داری. مثل یه فریاد زدنیه که حالا تو به یک واسطه ابزارت که نقاشیه اجراش می‌کنی. دقیقا وقتی داری قلم میزنی چی تجربه میکنی؟ یعنی پر از احساسی، پر از شوری، پر از هیجانی. در بهترین حالتش، همیشه آدم نمیتونه یکسان باشه احساساتش، ولی در بهترین حالتش اینه که تو در اوج یک حالت روحی باشی و بعد شروع کنی به کار کردن. بله. خب اون حالت روحیه رو میتونی ثابت نگه داری؟ چون یک باره که نمیشینه آدم مثلا من کم کار. یعنی وای نیستی به اون موقعیت حسیه که برسی بعد میری پای دست از کار میکشه. اگر دیدم که دارم فرموله جلو میرم دست از کار میکشه. فرموله منظورت اینه که ماشینی شده دیگه، یعنی داری حسه هم مثل اون زمانی که بهت میگم زمانی که میخوام چشمو بکشم دیگه دست از همه چی میکشم. من ممکنه که از مدل ها عکاسی بکنم برای نور و سایه‌شون، ولی یک دفعه تصمیم بگیرم این رنگا فانتزی تر باید باشه، نه اون رنگایی که ما توی استودیو عکاسی دادیم و باید تابلو رو مدام برم از دور ببینم و احساس کنم آیا این رنگی که میخوام مثلا اینجا یک صورتی فسفوری کنارش بیارم یا چیزی الان به موقعش نیست. اصلا من میخوام چیکار کنم باش، میخوام چی بگم با این پورتره. و اگر دیدم که الان خیلی ذهنم داره هنگ میکنه من کار نمیکنم یا میرم سر کار بعدی یا کار نمیکنم تا بعد دوباره تابلو بگه که ادامه بده. من الان 4 شده ساله طولانی مدتم. بله 4 سال الان چام آخر دارم میکشم و هی دست نگه میدارم، هی دوباره میکشم، دوباره دست نگه میدارم، برای اینکه به نظرم یک پروژه بزرگی هم باید باشه. 4 متر و نیم. واو. اگر که فضا داشتم دوست داشتم بزرگترم بکشم، ولی خب 4 متر خیلی عجیبه. اون وقت آیا آداب خاصی داری برای اینکه خودت رو ببری هول بدی به اون موقعیت حسی برسی؟ مثلا چه میدونم تجربه زیسته هست دیگه. میشینی اگه کسی از دست دادی دوباره میری توی حالت سوگواری براش، خاطرات رو مرور میکنی، خاطره از دست دادن. تقلبه. اینا تقلبه؟ به نظرم اگر که تو سعی کنی برگردی برای اینی که بتونی کار بکنی، سعی کنی برگردی بگی که مرگ برای من الان ممکنه مرگ یه امر طبیعی تر باشه. یک زمانی یک تراژدی خیلی بزرگ بود. به نظر من اگر که یک آرتیست سعی کنه که اون احساس رو در خودش به وجود بیاره تقلب داره، چون به وجود آوردن اون احساس هم دیگه به اون شکل برنخواهد گرفت، چون تو این فاصله یه زیست دیگه ای انجام دادی و جهانبینی عوض شده. خب اینطوری اگه باشه ممکنه یه سری از پروژه‌ها نیمه کاره رها بشه. بله خیلی از پروژه. اوکی باش. آره. زمان، انرژی. نه باید از بین بره اون پروژه. اونهایی که قرار متوسط باشه یا اون کاری رو که باید باهات انجام بده با خودت و بعدش با مخاطبت انجام بده، اگر در نیاد باید از بین بره. به نظر من آرتیست باید با خودش سختگیر باشه، نباید آسون بگیره، نباید
دقیقا حالا اون بخشی که چیزه، به نظر من بعضی از پیشکسوتامون کارهای ضعیف از وقت من ازشون میبینم و فکر میکنم که فلانی در بی برو برگرد، چه در زمان حیاتش چه در زمان بعد از مرگش، این آدم پیشکسوت ما خواهد موند به خاطر کارهای مهمی که انجام داده. اما برای نگه داشتن کارهای ضعیف اون قابل توجیه نیست. کارهای ضعیف، کارهای تا حتی کارهای متوسط، هنوز خود من خوبه بعضی از کارام برمیگردم اینا متوسط تر، ولی تو اون زمان به خصوص تشخیص ندادم فروخته مثلا شده و الان دیگه دسترسیش نداره، ولی باید آتی سختگیر باشه و کار متوسط یا چیز رو انجام. یعنی بر خودت یه سطح استانداردی رو تعریف میکنی، میگه که اگر یه کاری کفش این باشه یا نرسیده باشه حتی بهش، من هیچ جا مثلا نابودش میکنم. استاندارد ذهنی کلمه نه چیزیه، اون اتفاقی که تو هنر باید بیفته. آره اگر که تو به هر شکلی توی ذهن تقلب کنی، مثل همون برگردوندن حست، یا فکر کنی که خب الان این فرمول این شکلی جواب میده و من حالا از این تولید کنم، یا مثلا این چیز به من گرفته میشه که بعضی از کارام به نظر یه عده‌ای خیلی مشابه همه، شاید هم مشابه هم باشه. مگه اشکالی داره اگه مشابه هم باشه؟ از نظر من نداره. به خاطر اینکه من یه کاراکتر ثابت و ایده های مختلف رو دارم تجربه میکنم و اینکه تو تا وقتی که خودت به این نتیجه نرسیدی به عنوان آرتیست که اینجا دیگه بس، دیگه این سبک بسه، دیگه این چیز، تو باید ادامهش بده، چون کار نصف است. هنوز اون ایدئال اتفاق به قول معروف هنوز من مونالیزامو نکشید. تو یک جورایی خودت حتی موقع نقاشی کردن داری نقاشی کردن هم زندگی میکنی، یعنی این مدلی نیستش که یک چیزی رو زندگی کردم الان بیام ثبتش کنم. بخشی از ادامه اون زندگی کردن است. میگم که من فقط ابزارم نقاشیه، شاید ابزارم یه روز دیگه ای اگر که عمری باقی بود یه چیز دیگه بشه، ولی من الان ابزارم نقاشی. من این کارو بلدم، کمترین هزینه رو داره. اگه فیلم می‌خواستم بسازم باید یه تیم، که کار گروهی من افتضاحه. آره خلاف تو فکر کنم. ولی باید این ابزار منه و من با همون ابزار تا اونجا که بتونم سعی میکنم که چیزی که تو ذهنمه به ارائه بدم. شاید اگه نویسنده بودم یه کار دیگه میکردم، میشستم شبانه روز رمان مینوشتم یا هرچی، ولی ابزار من نقاشی. فکر میکنم وقت تو ذهنت این مدلی سیم کشی شده و کار میکنه که موقعیت ها رو میبینی، احساسات پشت موقعیت ها رو میبینی و میری سمت روایتگری اون موقعیت ها، دیگه تمومه دیگه. چون فقط کافی مدیوم عوض کنی، بخوای صوتش میکنی، بخوای یه فریمش میکنی، بخوای عکاسیش کنی یه ثبت اون جنسی باشه، فیلمش کنی، داستان کوتاه بلند، رمان، هر چی. این مهارت رو داری. برگردیم یه سوالی که من دوست دارم ازت بپرسم. من متوجه شدم به خاطر اون میل مادر به دوره رنسانس، نقاشی‌های اون دوره، لباس‌های اون موقع، شخصیت‌ها و قیافه‌ها، الهام لباس‌ها و گریمای یه سری از کارات هست. بعد پیوند زدن اونا با مثلا لباس چه میدونم بروسلی، با ارجاع دادن به کوئنتین تارانتینو، اینا بازیگوشیاییه که خب تو اون فضا رو خلق کردی، چه دلیل داره وصلش کنی به قرن 21، وصلش کنی به دنیای معاصر؟ آیا اون ذهنیت هست مثلا وارهول که من برم سمت این که پاپ آرت هم وصل کنم به این تا به یک نتیجه خاصی برسم، تا به این عنوان که من کسی هم که پاپ سورال دارم کار میکنم یا هر چیزی؟ این داره از کجا میاد؟ چرا باید این مدلی خروجیه برسه؟ تو اگر که اون چیزهایی رو اونجوری که ارزش گذاری برات شده از اولی که به دنیا اومدی اونها رو از کارت حذف کنی که نمیشه. که اینی که ایدئال نقاشی کنم و این نقاشی های
حالا کلیسایی غربی یا چیز رو کپی کنم به اون شکل خودش تا بتونم به مثلا بقیه ثابت کنم که من مهارت خوبی تو نقاشی دارم. اینها ولی این سوژه ها به عنوان ایدئال همیشه همراه من بود. من یادمه که چقدرم حرف مادرم میشه. یادمه که مادرم میگفتش که پیکاسو که یه شارلاتان بود. تو سعی کن که هیچ وقت این نباشی. بعد مثلا مامان خودش بک‌گراند هنری داشت. شعر. آره. ولی خب خیلی سعی میکرد که منو تربیت کنه در جهت اینی که من یک نقاش چیز بشم. من تو همه نقاشی یا مثلا رنسانس کلاسیک دست بردم و دماغای همه رو عمل کردم از دم. ولی مامان میگفت هیچ قشنگی، البته درسته که این نقاشی خوبیه ولی هیچ قشنگی نداره این دماغش مثلا این شکلی انقدر پایین. تو میتونی اینو درستش کنی. من کلی کار کپی دارم با دماغای خیلی کوچولو و خوشگل و اینا دارم که مثلا با اصل با یه بچه نوجوان این برخورد داشته. آره حتی گاهی هم پدرم پایبند رد میشد میگفت که شما کاری به ایشون نداشته. پایبندی نداشتش به این که این معروفه و نمیدونم کل دوره دماغه به هر حال مثلا توش نباید پیدا از این حرفا میزد. حالا نمیشه تاثیر خیلی قوی اون رو، چون شکلگیری شخصیت تو همون بچگی شکل میگیره. چیزی که ارزش باشه برای تو فکر کنی که ارزشمند اونه و از نظر روانشناختی ارزش‌های بنیادی، مخصوصا اگه مادر به تو یه چیزی رو بگه حتی اگه باهاش مخالفت بکنی. نمیتونستم بگم نیست. بنابراین وقتی که جلوتر رفتم با کار دو بعدی، با کار بچه، با تکنیک های مختلف که میگم که به یمنه به نظر من گرافیک و تصویرسازی بود، به اضافه فن جدی سینما بودن که این خب اصلا مال خانواده‌مونه. همه اینها تو متوجه میشی که در جهان معاصر حتی اگه میخوای مریم مقدس رو دوباره بازسازی کنی، دیگه شاید اون به اون مقدسی که حالا میخواستی قبلا قرار تو سقف کلیسا ببینی نباشه، اما حرکت یک زن معاصر به عنوان مادر مثلا مجرد، حالا همطوری دارم مثال میزنم، به همون اندازه مهم باشه که اون روایت ها هست و این روایت های حالا تو اسطوره‌ای گاهی وقتا روایت های مذهبی، گاهی وقتا چیز رو معاصر کردن کاریه که برای من جذابه. یعنی من هنوز دوست دارم از تکنیک های کلاسیک قدیم حتما یک جایی استفاده کنم برای تاثیرگذاری و بعد اینا رو تلفیق کنم، به اضافه اینکه تراژدی رو به این شکل چیزش مثال میزنم، تراژدی به عنوان به روایت در آوردن آدم‌های بزرگ و چون تراژدی مال آدم‌های معمولی نیست، مال آدم‌های در تئاتر، منظورمه از نمایشنامه‌های شکسپیر، به روایت در آوردن تراژدی ولی معاصر کردن تراژدی برای من اصولا جذابه. تو حتما برای من حتما باید از سبک‌های قدیمی که مادرم مجبورم می‌کرد مشق کنم الان استفاده کنم و نشون بدم که این روایت ها همیشه داره تکرار میشه، فقط لباس آدم هاست که تغییر کرده. اگه یکی انتقام میخواد بگیره تو مثلا آثار ژاپنی اگه چیزه، ولی تارانتینو چیکار میکنه؟ میاد که اون مانگا رو استفاده میکنه، انتقام کمیکوار بروسلی رو استفاده میکنه و طیف مخاطب که درک میکنن این فیلم حال کیل بیل یا مثلا پال فیکشنو، طیفش خیلی گسترده میشه و اینکه توی یک فیلد به خصوص نیست، تلفیق و کار پست مدرن بکنم کارش همین بوده توی اگه بخوایم سبک پست مدرن. ذهن تو هم میره اون سمت که این ارجاعات رو انجام بدی که جدا از شریک کردن آدما با تجربه زیسته و علاقت حتی بتونی یک خوراکی هم به مخاطب های بیشتری برسونی. اگر میخواستی مثلا ارجاعاتی بدی که خاص‌تر بود، برای یک قشر خاصی بود، برای یک جامعه کوچکتری بود، حالا داری میری یک سری ارجاعاتو به فضاها و قصه ها و داستان ها و روایت هایی که آدم های بیشتری میشناسن بدی تا اونها رو درگیر خودت کنی. کلن که همیشه دوست داشتم. من اون نمایشگاه سال 84 قبلا سالس
گالری جدی نبود، مثلا بیشتر اونجا کافه ما میخوردیم، قهوه میخوردیم و اون کنار هم یه گالری بود. من اونجا گذاشتم برای که اونجا قهوه میخوردم به همین سادگی و فیدبکی که دیدم خیلی عالی بود، برای و حس خیلی خوبی بهم داده بود، چون که آدم‌های غیر گالری رو داشتن این کار و حتی دلم میخواست نمایشگاه بعدم هم کافه باشه، ولی حالا به دلایلی نشد و پیش خانم سیهون رفتم و با سیهون ادامه داد. یعنی سیهون برای من نمایشگاه گذاشت و بعداً با گالری‌های دیگه. این مخاطب هایی که قرار نیست نه کارو بخرن، نه قراره که چیز بشه و فقط مخاطب اثر هستن و حالا به هر دلیلی باهاش چیز میکنن که حالا به واسطه شبکه‌های اجتماعی خیلی راحت تر میتونن کار رو ببینن. این مخاطب ها اصولا مخاطب، به نظر من اصلا مخاطب های اصلی در طول زمان اونا هستن، کلکتور. اونا باعث میشن زنده بمونه. بله قطعا، یعنی اونها باید احساس کنن که چقدر من میفهمم. پس اون پویشی که مثلا تو تیک تاک اتفاق افتاد که کارهای تو رو داشتن میومدن بازسازی میکردن، خیلی باید برات خوشحال کننده و شیرین میبوده. اون که مال دوره کرونا بود. آره. خب البته اون توی محدودیت بود، در عین حالی که کارا رو بازسازی میکردم. یه خورده قصهش فرق می‌کنه چون پرونده‌های مشابه داشتم، ولی آره خیلی برای من جذاب بود. و جالب‌تر اینه که مخاطب ایرانی نبودن. نه خیلیشون مخاطب ایرانی اصلا نبودن و من نمیدونستم اینقدر کار پخش شده در دنیا که و مردم میتونن احساس کنن که باهاش احساس همزاد پنداری کنن. مسیج میگرفتم، کامنت میگرفتم، فالوور خارجی داشتم، ولی فکر نمیکردم این تعداد آدم این کارا رو دیده باشن یا بخوان خودشونو مشابه اون درست کنن. و خب معلومه چی بهتر از اینه برای یه کسی که میخواد حالا به یه نوعی آرتیست باشه، مؤلف باشه یا یه چیز شبیه اینی که تو روی طیف زیادی آدم بعدش میره بخش مارکتینگ کنن و خرید و فروش کلکتورها و اینا اونا دیگه برای ادامه دادن راحته یا زندگی کردنت. ماجرای روایتایی که داریم انجام میدیم، من دوست دارم ببینم برای هر کدوم از کارات مسیرش به چه صورته. آیا میشینی مثلا یه سناریو، یه شرح صحنه مینویسی؟ دقیقاً درست میگی. ببین من اگه نمایشگاه سولو داشته باشم و کار پراکنده نخوام انجام بدم، آره خیلی وقتا میتونیم بگیم یه چیزی شبیه سناریو دارم. قبل از اینم مدت‌های مدید اگه مثلا از ژاپن چیزی گرفتم یا میخوام مثلا همین نمایشنامه مکبثو که گفتم بیارم تو کارم، حاشیه‌هاش، فیلماش، فلان اینا رو حتما همه اینا رو میخونم و میبینم و خودمو میبری توی اون دنیاه. اصلا خودمو میذارم تو اون دنیا کاملا. و بعد اون خروجی برای اینکه به نظر من باز یک جور حقه بازی میشه، همین حرفی که زدم. اگر که تو فقط صرفا از یه چیزی امروز دیدی خوشت بیاد و بگی فردا منم انجامش میدم، تو باید احساس کنی که بخشی از اون فضای هستی. چی اول از همه باعث میشه که به اون فضای احساس نزدیکی کنی و بعد بخوای بری توش زیست کنی و اون تجربیات خودت رو توی اون دنیا خلق کنی. ببین یه ذره برای من پروژه تا پروژه قصه هاش فرق میکنه، ولی بذار یکیشو مثلا مثال بزنم. نمایشگاهی که کابوس کابوکی که من توی سیهون گذاشتم سالها پیش، اینطوری بود که خب نمایشنامه که به هر حال برای من خیلی جذاب بود همیشه، اما یک دوستی به اسم حسین یعقوبی که نویسنده و مترجمم هست اومد و به من گفت من دارم روی فرهنگ هیولاها کار میکنم. اول هیولا یک دفعه اون قسمت مورد علاقه و این بچگی دازه به هر حال یک چیزهای جذابه برای من دیگه، کاراکتر منفی یا عجیب. و به من گفتش که تصویر سازی این کار رو انجام میدی؟ من اول گفتم بده، نوشته‌ها رو بده من بخونم. جمع آوری کرده. نوشته‌ها رو بده من بخونم که ببینم فرهنگ‌های مختلف کشورهای مختلف در مورد هیولا چیه. خیلی جالب رسیدم به اینی که ژاپن، حالا من 1 سال قبلشون تلخندو گذاشته بودم، یعنی هنوز درگیر دلقک نمایش و همه این چیزا، دیدم تو ژاپن هیولاها اکثرا زنن و با اینکه زنای ژاپنی و شرقی به این شکل خیلی مطیعن، قیافه های خیلی مطیعی دارن، مثلا تو سنتیشونه که ببینی که بیشتر
و خیلی آروم، اما همونها هیولا هستن. مثلا ملکه برفی فلان اینا همه هیولاهایی میشن که این قسمت خیلی برای من جذاب شد. و بعد پروژه حسین یعقوبی اصلا انجام نشد، ولی یه جرقه من اساسی رفتم توی یه فیلد دیگه، شروع کردم فیلم‌های قدیمی ژاپنی رو خوب دیدن. حتی یک زمانی دوست نویسنده داشتم، فرخنده حاجی زاده، با اونها یه مش صحبت کردم. خیلی منابع ژاپنی کم بود، کتاب‌های ژاپنی رو خوندم که خیلی روی ارواح و انتقام و چیز تاکید می‌کنم. پس فانتزیه بود. تئاترای نو و کابوکی ژاپن بود که بسیار تئاترای جذابیه برای من. نقابم بوده، حتی نقاب که قطعاً بود. اصلا توی کارهای من نقابو دارن اصلا از من میبرن. و اون ماهی که همه یه جهان از من سوال میکنن که از اون زمان اومد، نماد گلدفیش. خب داشتم فرهنگ ژاپن رو، حالا هر کتابی که دم دستم میرسید یا فیلمی که حالا میشد، فیلم بهتر تونستم ببینم. اون نمایشگاه رو گذاشتم ولی کامل برام نبود. نمایشگاه موفقی هم بود ولی کامل نبود. یعنی من انگار ارضا نشده بودم هنوز سر این. بعدها شروع کردم کار تئاتر انجام دادن و دوباره یه کار ژاپنی برداشتم برای اجرای تئاتر که کارگردانی کنم و دوباره خودم رو درگیر ژاپن کردم. و خب این ماهیه همچنانم از اونجا همینطوری اومده از گلدفیش به قزلالا تبدیل شده که به نظر فرهنگ معاصر و اون خشونت ما در فرهنگ معاصر ماهی گلدفیش نیست، اون دریمی که ما می‌خوایم داشته باشیم. و قزلالا هست برای اینکه ما می‌خوریمش، چیز می‌کنیم، یه موقع‌هایی رو سرمون سنگینی می‌کنه و همین سرمونم سنگینی می‌کنه. آره. و در این حد منظورم اینه که در این حد غرق ژاپن میشدم یا غرق اون دلقک ها میشدم یا چیز، و نتیجهش که تازه معمولا هم خیلی راضی کننده نیست به نظر من. هیچ اثری فکر میکنم از اکثر آرتیست ها اگه بپرسی خیلی خیلی راضی نباشن از اینی که اون مدل فکری اینقدر اتفاق توشون باید عمیق باشه که وقتی که بیرون میدی میگی که خیلی خب من که تونستم یه بخشش رو فقط نشون بدم. اینجوری درگیر میشم. هی داری اینطوری میبینی که خب نه، یه چیزی که بعداً بتونم کاملتر اون چیزی که تجربه کردم انتقال بدم. آره، فقط هنوز نرسیدم. آره، بعضی از کارا مثلا حالا کیفیتش خوب در میاد یا تو بی کانتینیو دار میذاری امضای پای بومتو میزنی میگی ولی میام سراغت، وایسا دوباره میام سراغت. از کارا در میاد. آره معمولا و بیشتر ایده هام که روی سولو بوده، ایده هایی بوده که خیلی تحت تاثیر فضای دراماتیک نمایش یا چیز بوده. چون میگم که اول از همه اون تراژدی رو در نظر میگیرم، بعد ایده رو بهش اضافه کنم. حالا خودت رو چقدر در معرض ایده ها قرار میدی؟ این مثلا خیلی اتفاقی وصل شدی به دنیای هیولاها، پروژه هم انجام نشد ولی چسبید به تو و تو ادامهش دادی، برای خودت شروع کردی تحقیق کردن، مرور کردن، فیلم ها رو دیدن، کتاب ها رو خوندن، با آدم ها دیالوگ داشتن در موردش. نمیدونم حالا چقدر داره این زمان میبره، 1 سال شده، 2 سال شده، 3 سال شده، ایناشو هیچی نمیدونم. کلن چجوری میری میچسبی به ایده، مدت طولانی رو باهاش زیست میکنی یا یک بخشی از روزمرت داره اونطوری پیش میره و بعد هی شروع میکنی سرک کشیدن تو ایده های مختلف؟ هم ایده خیلی نمیتونم بگم، پروژه برام بیشتر معنی میده. آره وقتی که خودم درگیر پروژه میکنم بیشتر برای من میگم که معنی میده. در اون تایم به خصوص تمام جهانم رو فوکوس روی اون پروژه. ارتباطاتت هم محدودتر میکنی؟ اصلا ارتباطات من خیلی گسترده نیست. آره اما در اون تایم به خصوص آره جهانم کمابیش همون چیزا رو میبینم. این چیز شرطی هم هست، همون ایده‌ای رو میبینم که الان در ذهنمو مشغول کرده و باید انتقالش بدم روی بوم نقاشی. پس بنابراین فضاها اون میشه سعی میکنم. در اون دوره ها خیلی هم وفادارتر بودم، یعنی بعد از دانشجوییم خیلی وفادارتر بودم، موزیک ژاپنی گوش میدادم، همه چیز. یعنی در این حد خودم میدونستی کوبریک هم کارو میکرده؟ کوبریک هم میکرده. کوبریک وقتی که کوبریک هم وقتی درگیر یه پروژه‌ای میشده، مثلا یه پروژه‌ای داره که هیچ وقت انجامش نداد، ناپلئون
7 سال براش هم زمان گذاشته بود. نمیدونستم ناپل خواسته بسازه. آره همه چیش هم آماده کرده بوده. بعد یه فیلمی همون سالی که میخواستن استارت بزنن تولیدش چند ماه زودتر از اینا شروع میشه، میگه موضوع دیگه دم دستی شد، یکی رفته سراغش. فکر کن مدل فکریش چجوری بوده. 7 سال تمام کتاب‌های دنیا به هر زبونی که وجود داشته در مورد ناپل اون خب جمع کرده بوده. چون میدونم یه زبان عجیب غریب بوده، یه نفر آورده بوده کنارش میگفته بخون و برای من تعریف کن. طرف مثلا یه پاراگراف میخونده بعد میومده توضیح میداده الان داره این همچین چیزی رو میگه که ذهنش نسبت به دنیای ناپل اون، شخصیت ناپل اون شکل بگیره. خیلی کاراکتر عجیب غریب بوده دیگه. و یکی از قوانینش این بوده که کسی حق نداره وقتی که من دارم روی پروژه‌ای کار میکنم در مورد چیزی خارج از اون با من صحبت کنه. شاید هم یکی از علتهای تحسین کردن حداقل شخص خود من به خاطر تنوعی که در همه فیلماش هست و در همه فیلم‌ها پرفکته. تنوع موضوع داره، تنوع فضا داره، ولی تو همش خیلی با کوالیتی بالا، از شاینینگ گرفته تا اودیسه تا هرچی. یعنی تو موضوعهای مختلف وارد شده ولی تو هر کدوم از اینا الان داری مثلا مثال میزنی تو همون استرنج لاو اینا انقدر خودش و یک تیمیو درگیر هواپیمای نظامی کرده بوده. فیلم که اکرام میشه از FBI و CIA میان بالا سرش که باید به ما بگی که عامل نفوذیتون توی وزارت دفاع و نیروی هوایی کی بوده، چون فلان هواپیمایی که تو توی فیلم نشون دادی و این جزئیاتشو هیچ جا ما علنی نکرده بودی. و میدونی اینا چی کار کرده بودن؟ تک تک داده های موجود از توی مجله ها، مصاحبه ها، گزارش ها، یه تک فریم مثلا انقدر از یک چیزی و توی یک عکسی توی روزنامه مثلا 5 سال پیش همه رو در آورده بودن و وقتی داشتن داخل هواپیمای جنگی رو طراحی میکردن همه اونا رو گذاشته بودن. چون یه مدل فکری داشت، میگه من نباید بیام برم یه چیزی از 0 تا 100 خودم خلق کنم. وقتی که یک قبلا اومده خلقش کرده من برای چی این کار رو باید انجام بدم؟ خیلی عزیز بود. اگه دوست داری حتما برو ببین. برگردیم به خودت. مسیر خیلی جالبیه دیگه. اینکه تو کامل خودت رو وقف اون پروژه‌ای که حالا من ایده تو ذهنم بود ولی پروژه دقیق تره، وقف اون داری میکنی تا تو اون دنیای بمونی. این سوال بر من شکل میگیره که همزمان باهاش حالا من به تعبیری گفتم ارتباطاتت رو محدودتر میکنی، حتی ورودی دیتا رو هم محدودتر میکنی یا نه؟ مثلا ذهنت درگیر یه پروژه در مورد هیولای ژاپنه، فلان سریالی که پارسال دیده بودی و تو این 1 سال 6 ماهش الان داری سر این کار میکنی، سیزن جدیدش اومده من نمیرم فصل جدید رو ببینم چون تمرکزم روی اینه. این مدلی رفتار میکنی یا نه؟ ببین سولوهای قبلیم خیلی زودتر جمع جور شدن برای اینی که من بخوام خیلی چیز مثل همون ژاپن و اینا رو همه رو در دیگه 8-9 ماه همه چی رو میبستم. اخیراً که مثلا یه نمایشگاه ایتالیا داشتم که راجع به هم خوردن بود، همین که یک دفعه آرت دکور رو به یه نوعی وارد کردم چون تو پاریس داشتم زندگی میکردم. نه در این کارها، حالا سریال که اصولا من خیلی نمیبینم ولی در این کارها این فیلم دیدنی که بخوام چیز باشه رو نه، محدودش دیگه سالهای اخیر محدودش نکردم به یک ژانر یک ژانر به خصوص. اگر بدونم که توی اون فضایی که میخوام یه چیزی ممکنه کمی مثلا بهم الهام بخش باشه ببینم، ولی در کل الان دوری میکنم یعنی ممکنه از دیدن یک سری کارها یا چه فیلم چه کار آرتیستای دیگه در اون تایمی که دارم کار نمایشگاه خودم رو پیش میبرم فاصله بگیرم به جای اینه که ببینم کار. میگم تو دوره‌های رنج سنی‌های مختلف به نظر من آدم یه خورده تغییر میکنه.
الان بعض وقتا فاصله گرفتنه بیشتر بهم کمک میکنه که مطمئن باشم که ایده خالص‌تر یا نابتریه. و چون انقدر حجمه به نظر من فضای مجازی و اینترنت با وجود کارهای کامپیوتری و سه‌بعدی زیاد شده که الان که هوش مصنوعی سرعتش رو چندین برابر کرده و تو مثلا یک دفعه میبینی که اصلا اون زن و ماهی که حالا همیشه من بهش معروفم هزاران هزار تا یک دفعه ساخته میشه با چیز همینطوری. حالا کسی که حالا سازندش اگه بشه گفت آرتیست اومده این ماهی‌ها رو یه بار این ور گذاشته یه بار اون ور گذاشته، چون قرار که نیست که بکشه یا روی اون ایده دقیقاً چیز باشه، داره یک چیدمان میکنه در اصل و اونو تحویل تو میده. ذهن تو خسته میکنه به نظر من گاهی وقتا و یادت میره که اصلا چرا این سوژه رو داشتی کار میکردی و برای این گاهی وقتا باید فاصله گرفت. اینجور وقتا موزیک و حتی من فقط دیگه الان فیلم ها رو دیگه توی این ژانر به عنوان یک حالا آنتراک دادن یا اگه فیلم های مهمی باشه که مثل فیلم های جشنواره کن یا هر چیزی میرم سینما یا چیزایی باشه. در حال حاضر اینطوری نیستش که همه چیو کنسل بکنم که چیزی نشنوم مثل که استثنا. ولی تو تایمی که دارم نقاشی میکنم تو استودیو چیکار میکنی؟ همین تو تایمی که دارم نقاشی میکنم چرا اون لحظه‌ای که دارم نقاشی میکنم تا به امروز که بیشتر روی موسیقی حتما سوار بودم، یعنی حتما باید موسیقی میذاشتم. چه موسیقی وکال داره نداره؟ گاهی وقتا داره گاهی وقتا نداره. ولی یعنی این مدل نیستی که حتما باید مثلا بی کلام باشه اینسترومنتال باشه؟ نه. گاهی وقتا آخرای یه نمایشگاه انقدر ذهنم خسته است که میرم رو پاپ، اونم از نوع خالتون ترین شکل ممکنش تا بتونم فقط یه انرژی بگیرم بتونم تموم کنم چیزا رو. ولی جالب شوخی میکنم. به هر حال نه، موسیقی همیشه تاثیر داشته ولی اخیراً سکوت رو بیشتر دارم احساس نیاز میکنم که یک جاهای باید سکوت باشه تا بتونم تمرکز کنم. و به نظر من به خاطر حجم اطلاعاتیه که تو داری شبانه روز میبینی، مثلا من تلویزیون ندارم ولی حجم این اطلاعات روی اینی که تو چه چیزی رو تحویل بدی دیگه داره تاثیر میذاره. بنابراین نمیخوام که چی باشه و سکوت گاهی وقتا بیشتر جواب میده. یا موسیقی بسیار مینیمال مثل جان کیج، مثل همون دقیقاً موسیقی ژاپنی، چون داریم که مثلا یه دونه تک آهنگ میزنه بعد میره تا یه رو بعد یه دونه دیگه بزنه. کوزی کورنرت پس الان میتونیم یه جورایی بگیم سکوته در این برهه زمانی. تا قبل از این، تا نمایشگاه قبل از این که میتونم سال چند بود آخرین نمایشگاه، یه دونه 97 بود. 6 آره، یه 2019 که تقریبا 3-4 ماه بعدش تو لندن داشتم که راجع به همین مریم مقدس کار کرده بودم که خب اونجا موسیقی قطعاً بهم کمک میکرد، موسیقی کلیسایی، تو اون فضا رو بتونم به وجود بیارم. بعد از اون در حال حاضر رو کارهایی که دارم کار میکنم خیلی وقتا فکر میکنم صبح خیلی زود بیدار میشم و فکر میکنم که سکوت لازم دارم به جای اینی که موسیقی. اما به هر حال خیلی زود انرژیت هم بالاتره. این هم تو دوره‌های مختلف سنیم تغییر کرده ولی الان آره صبح‌های زود خیلی خیلی بهتر کار میکنم. ولی مثلا قبلا خیلی شبکار بودم ولی الان نه. الان نور روزو اصلا روی نقاشیم لازم دارم، نور چراغ رو نه. البته که استودیومم چراغ حرفه‌ای نذاشتم، جا به جا میشم هی و باید چیدمان داشته باشه. استودیو ایدئالی نیست. الان که در مورد اشاره داشتی به نمایشگاه تو ایتالیا و نمایشگاه تو لندن، یه دوره یادم پاریس زندگی میکردی، چجوری داری میبینی؟ اصلا بالاخره اینم بخشی از تجربه زیسته توه دیگه. آره، از خیلی سن کم نمیخواستی شخصیتایی که داری خلق میکنی برای یک موقعیت اجتماعی، یک موقعیت اقتصادی حتی باشن، برای یک دوره خاصی باشن، برای همین المانهای مختلف اضافه میکردی. الان که خودت هم تجربه زندگی کردن و کار کردن توی دنیاهای متفاوتی رو داشتی، چه تفاوتی رو داری میبینی با زمانی که تمرکزت توی ایران روی اونا بود؟ آیا اتفاق جدیدی هم برات افتاد؟ رفتن و دیدن
جاهایی که همیشه مثلا تو داشتی روش کار میکردی، مثل ایتالیا مثلا، چون من با ایتالیا شروع شد همکاری خارج از ایران سال 2012، دیدن از نزدیک و توی اون فضاهای مثلا فلورانس و اینا قرار گرفتن برای منی که سالها فقط ایدئال یه همچین چیزی رو داشتم روش کار میکردم، جذاب بود. الزاماً نمیدونم که وقتی که، چون من آدمی نیستم که، من آدم استودیو هستم، آدم محیط، تحت تاثیر قرار گرفتن محیط الزاما نیستم، مثل نقاش هایی که مثلا حالا ممکنه که لندسکیپ کار کنن یا هر چیزی، یا مثلا خیلی به من به عنوان که مثلا میفهمن من مثلا حالا نقاشم یا آرتیستم، میگن که شما مثلا برو خونه‌تو فلان جا بگیر، خیلی خوبه، طبیعت خوبی داریم، رو من اصلا کار نمیکنه، چون من هم آدم شهرم هم آدم اتاق خودم. یعنی قبلا که جوان‌تر بودم اتاق خودم، حالا خونه خودم یا استودیو خودم. رابطه خاصی با محیط برقرار میکنی؟ برقرار میکنم به عنوان سفر، یا مثلا توی پاریس که زندگی میکردم که شهر ایدئالم همیشه هست، محیط قطعا روی من تاثیر میذاره، ولی باید رسوب بشه تا وقتی که دوباره میام تو اتاقه ببینم نتیجهش چیه. ممکنه اون نمایشگاه آخری که گذاشتم خیلی تحت تاثیر، میگم که آرت دکو فرانسه مثلا بود، زنها به اون شکلی بودن دیگه، اون ساخت و سازهای خیلی شدید نداشت صورتها، و شام‌هایی که تو رستوران‌های لوکس فرانسه ممکنه که ببینی یا تجربه کنی یا بخوری یا هرچی، اون ایده رو داشت کامل میکرد. و من تو اون تاریخ مثلا دیگه با اینکه گرونم میشد رستوران‌های مثلا گرونتر فرانسه رو میرفتم که توی فضا باشم، گارسونا با همون پاپیون مشکی و لباس سفید و مشکی بیان و من حس کنم که اون رو درک کنم و بعد حالا ببینم چقدرشو انتقال میدم روی بوم نقاشی. میشه تاثیرگذار باشه، نمیتونم بگم نه. و البته تو اونجا رقابت جدی تری میبینی. من رقابت در کشورهای دیگر رو خیلی بیشتر دوست دارم، چون ایده های من معمولاً ایده هایی نیستش که اینجا نمیدونم اصلا، حالا آمارم نگرفتم، خیلی تجسمی ایران میدونم به چه سمت و سویی تقریبا میره، خیلی با ایده های من همخونی نداره. و رقبایی که اون طرف من دارم خیلی رقبایی قدرتر و سختری هستن و همیشه من رقیب رو دوست داشتم و دوست دارم که فضای رقابت جدی باشه و واقعا اونجا رقابت جدیه. حالا کشورهای، منظورم اینه که درجه 1، حالا منظورم به خصوص فرانسه نیست، لندن، نیویورک یا هرچی، رقبا خیلی خیلی جدی هستن و تو نمیتونی زود خوشحال بشی از دستاوردات. طالب ممکنه به این فکر کرده باشی که برم سمت اینکه یک چیزی که حتی تجربهش نکردم خلق کنم، به خاطر اینکه چه میدونم سلیقه نیویورکی‌ها اینه، سلیقه هنردوستا توی لندن اینه، یا اون فیکیت، یه تقلبی کردن. درسته گفتی که نه، ولی آیا طالبش فکر کردی؟ میدونی دنبال چیم؟ دنبال اینم که اوکی خودت شخصا قبول نداری، دوستش نداری، بری تجربهش کنی، زندگیش کنی، میگی غیر واقعی میشه، ولی اگه غیر واقعی باشه که کمکت کنه مخاطب بزرگتری هم به دست بیاری، چی ترمزت میشه، جلوتو میگیره؟ نه، اون که قطعاً به خاطر اینی که مخاطب الان چی بخواد، چون همیشه در این کلان شهرها مخاطب‌های مختلف در ژانرهای مختلف هستن. اتفاقاً میکس نیست خیلی رشته ها، یعنی رشته نه، سبک ها خیلی میکس نیست. ولی نمیتونم بگم که خب چون تاریخ هنر معاصرم پیگیری میکنم، گاهی وقتا دچار این چالش ها نمیشم که آیا مثلا اخیراً یکی از مثالای واقعیش این بود که من رو از شروع ایتالیا من رو گذاشتن تو سبک پاپ سورئالیسم و خوبم جواب داد. یعنی تو دنیا کلکتورایی که پاپ سورئالیسم جمع می‌کردن خیلی سراغ کارای من میومدن. اما خود من وقتی که تو نمایشگاه‌های پاپ سورئالیست شرکت می‌کردم می‌دیدم که نه سایز تابلوها اندازه کارای منه، چون پاپ سورئالیست‌ها معمولاً کوچیک کار می‌کنن و اروپایی‌ها هم کلکت کارای کوچیک دارن و من همیشه دوست داشتم که کارا بزرگ باشه. اصلا معنی کارها کامل میشد با کار بزرگ انجام دادن و نه اینی که اون جدیتی که همون بحث اون تراژدی که حالا خیلی تو طول یک مصاحبه حرفش رو زدیم،
اون تصمیمی که من برای نمایش این تراژدی دارم حالا با سبک خودم، کار رو فکر میکنم جدی‌تر از پاپ سورئالیسم میکنه. پاپ سورئالیست‌ها خیلی فانتزی تر فکر میکنن، خیلی فضاشون، میگم که فضا رو خیلی خیلی فانتزی تر و کودکانه ارائه میدن. مثلا ما یکی از پاپ سورئالیستایی که داریم خیلی تو دنیا معروفه، با مایکل جکسون کار کرده، لیدی گاگا ازش کار خریده و اینا، مارک ریدنه. ولی شما کارهای اونم میبینید همه بچه هستن، همه چیزن، با اینی که ایده های بسیار عالی استفاده کرده. مثلا یه جاهای گوشتار رو خیلی خوب استفاده کرده، دامنه اون زن رو پر از دل و روده کرده، اما اون تأثیری که مثلا کار بیکن روت میذاره نمیذاره و اون هولناک بودن رو تو کار پاپ سورئالیستا معمولا نمیتونید پیدا کنی. آره من الان مثلا یه مدته که به این فکر میکنم که آیا من پاپ سورئالیستم واقعا، یا باید مثلا از این فاز کمی باز فاصله بگیرم بیشتر که تو اون کاتگوری نباشم. محدودترت میکنه اگر ذهنیت تیم باشه. اصولا من دوست ندارم توی یک این کاتگوری پاپ سورئالیستم من خودم به کارم ندادم. فهمیدم همین تلفیق کار کودک و چیز و همین چیزایی که تا الان صحبتشو کردیم اصلا یک سبک در دنیا هست و اسمش پاپ سورئالیست. البته سبک نوعیه ولی پاپ سورئالیست. اما پاپ سورئالیستا میگم که نمایشگاه‌های بسیار جدی به شکل، یعنی تو ژانر خودشون شاید داشته باشن ولی نمایشگاه‌های خیلی جدی در تاریخ هنر به اون شکل اینا نداره. بحثش خیلی گسترده است. مثلا توی ژاپن و اینا هم موراکامی مثلا داره یک کارهای خیلی عظیمی میکنه که اونها هم به شدت فانتزی هستن، ولی همین یک مرز خیلی باریکی داره ما ببینه اینی که آیا اونها پاپ سورئالیست محسوب میشه و که این مانگاهای ژاپنی رو میاره، اینا رو میاره ولی تو سایت‌های خیلی عظیم با متریالای خیلی گرون و میتونه تجربه کنه که چه اتفاقایی میتونه، مثلا اندازه آسمون خراش مجسمه میسازه. آره خودش که نمیسازه دیگه، الان همه در حد کارخونه دارن. آرتیستای الان آرتیستای کشورهای صنعتی هستن و آره مثل برین واشو یه سری کاراشو پروژه‌هاشو میدیدم خودم شگفت زده میشدم، چون فقط میومدش 3 دقیقه راهنمایی میکرد، 50 نفر تیم داشتن کار میکردن، بعد میرفت سراغ آرتورک بعدی، دوباره 10 نفر آدم روش داشتن کار میکردن، بعد میرفتش چاپخونه، چه میدونم حتی آرتیست چاپی گذاشته بود اونجا بالا سرش بهش دیکته میکرد. یعنی صنعت دیگه، هنره واقعاً به نوعی مفهومش الان مهمتر شد. هنر مفهومگرا. من اتفاقا اونو بیشتر دوست دارم. یعنی حرفه‌ایگریه به اون حدی برسه که تو تبدیل بشی به یک کارخونه‌ای که داره خلق هنر میکنه. برای من خیلی جذابیت داره. هم آدم‌های بیشتری رو میتونی درگیر کنی، هم مدیوم‌های بیشتری رو میتونی واردشون بشی، هم تعداد بالاتر در زمان کوتاه‌تر میتونی خروجی داشته باشی. به نوعی آره هنر معاصر دیگه خیلی در حد نقاشی یا یک تصویر رو خیلی قبول ازت نمیکنه. شما بیانال ونیزم بری همینه و مخاطب خیلی دلش میخواد در مواجهه با اون جهان شگفت زده بشه و این اصلا کار مشکلیه که یه آرتیست به شخصه. خب داریم آرتیستایی که واقعا یک نفرن و به شخصه کارشون خیلی تاثیرگذاره و در دنیا هنوز خیلی مطرحه، ولی این کار مشکلیه. تو الان دیگه در دوره هستی که اسپانسر میخوای، آدمی رو که حالا به عنوان ایجنت یا به عنوان گالری دار یا چیزی کشفت بکنه و سعی کنه که سرمایه گذاری بکنه تا اون آدمی که بالاخره از یه روزی از دفتر اسکچ شروع کرده به اون ایده های قولاسا برسه. خب این میگم که بیشتر مربوط به کشور صنعتی میشه، مثل ژاپن، مثل امریکا یا هر چی. اما برای من هم خیلی جذابه. یعنی حتی خود فرانسوی‌ها که خیلی کریتیکن، خیلی نقد میکنن، خیلی چیز میکنن، وقتی که شما بخوای بری ژورژ پومپیدو مثلا که موزه هنر معاصرشون هست، صف طولانی به چه عظمتی مثلا برای جف کونز نقد میکنن هنر آمریکا یا سینمای آمریکا رو، ولی یک دفعه مثلا برای خودشون رو در مواجهه باش قرار میدن. دوست دارم برن تجربهش کنم. اتفاقیه که مال اون کشوراست و تو در میان یک هنر قرار گرفتن، مثل اتاق‌های عجیب غریبی که این خانم ژاپنی اسمش هم یادم رفته، فضاسازی‌های عجیب غریبی که این کشورها انجام میدن یا چیز، تو خودت رو تو اون فضا حس کردن خیلی بیشتر تاثیر
داره برات تا اینی که خب حالا مدت ها بشینی توی لوور حتی و یه دونه تابلو رو مثلا بشینی نگاه کنی و بعد بلند شی بری. تجربه تو فکر کن مثلا آدمی مثل تو که با اون ذهنیت که آرت ورک هم باید بیاد مخاطب قلاب کنه، حالا بره سمت این که بخواد جدا از یک قاب تو اصلا بگو 4.5 متری در 2 متر اینو با یک فضای سه‌بعدی داشته باشه. همیشه آره فضای سه‌بعدی خیلی برام. حتی زمانی که هنوز به این واقف نبودم یه آریای نمایشگاهی داشتم، گالری آریا. خیلی دلم میخواست که همه دور تا دور نمایشگاه رو یک سره من کار کنم، نه اینی که تابلو جدا و جدا. یه مسیر. آره یه مسیری رو تو سرتو میچرخونی، این مسیر رو ببینی و اون موقع خب هنوز روی دلقک‌ها خیلی بودم، احساس میکردم مثل یک پلان یک فیلمه که دوربین رو داری میچرخونی دور تا دور. پلان آخر فیلم 8.5 فلینی رو یادته؟ بله. که اینا یک رقص چیز میرن رو اون سکوه هنه. آره یک فضای اینجوری سیاسفی تو ذهنم بود که یک سری نقاشی ولی دور تا دور، یعنی یک وقتی یه نفر وارد گالری میشه هر جایی که یه مارک هم بذاری اگه واقعا میخوای اون تجربه‌ای که من دوست دارم داشته باشی بعد اینجا وایسی داز بچرخی ببینی چه اتفاقی میفته. یه پسره هستش بیتی برایان تروزو، موزیسین آهنگساز و کارهای مختلف انجام میده. یه نمایشگاهی اگه اشتباه نکنم 2006 توی نیویورک گذاشته بود. الان خاطرم نیست، ممکنه تعداد اسپیکرها رو غلط بگم. نزدیک 200 تا اسپیکر مختلف توی فضا چیدمان کرده بود که از هر کدوم از اینا یک سری اصوات داشت خارج میشد و تجربه برای تو این مدلی بودش که هر جای اون فضا میستادی یک موسیقی متفاوتی داشتی میشنیدی با توجه به فاصله‌ای که از این اسپیکرها داشتی و یک جا رو مارک گذاشته بود و گفته بود اگر تو میخوای مثلا اینجوری گوش بده آره. اینجا وایس. موسیقی که خیلی جذابه، خیلی جهان جذابی. بعض وقتا من با خودم تصور میکنم مثلا میگم که اگر که یک خدایی وجود داشت که مثلا بهت میگفت که خیلی خب من الان یه کاری میکنم که دیگه گوشت ناشنوا بشه یا چشمت نبینه یا فلان. البته فکر کنم مجبور بودم بگم چشمم باشتش سر جاش، ولی خیلی وقتا به این فکر میکنم. یا مثلا اگه بگن سینما رو ازت بگیریم یا موسیقی رو ازت بگیریم، مثلا بعض وقتا فکر میکنم نه میتونه بالاخره در نهایت تصمیم میگیرم موسیقی بمونه و سینما چقدر سخته ها. خیلی سخته. الان که داری میپرسی من واقعا خودم جوابش رو نمیدونم. خیلی سخته. ولی خب مثلا دیگه آدم یک اتفاق براش بیفته یکیشو بخوان بگن یکیشو میتونی انتخاب کنی، کدومشو باید انتخاب کنی؟ موسیقی به نظر من بدون موسیقی نمیتونی زندگی کنی، اصلا نمیتونی زندگی کنی. بریم سمت جمع‌بندی. بله. تو این نزدیک به 2 ساعت متوجه شدم که اول از همه توی یه خانواده‌ای رشد پیدا کردی، شکل گرفتی، بزرگ شدی که با داستان، با روایت، با خیال پردازی غریبه نبودن. برادر دوم تو رو با روایت ترسناک توی حیات تعریف کردن آشنا کرده. برادر بزرگتر تو رو با قصه های کمیک تعریف کردن سر صبحانه، نشون دادن کمیک بوک‌ها بهت آشنا کرده. و یک بچه کوچکی قبل از اینکه حتی 5-6 ساله بشه با دنیای روایت و موقعیت آشنا شده. از سر خوششانسی همراه میشه با دختر خالش، میره کلاس نقاشی که اون میخواسته شرکت کنه و اون معلم، مدرس، استاد هرچی مشق میکنه که یک آدم بادکنک فروشی رو بکشی و این بچه نه تنها آدم بادکنک فروش و یه دختر بچه‌ای که اونجا میخواسته بادکنک بخره رو میکشه که میاد یه موقعیتی هم میسازه، بستنیش از دستش افتاده کنارش و الی آخر. جوری میشه که مسئولای اون مدرسه یا کلاس خانواده رو صدا میزنن و میگن بابا ببین بچه‌تون داره چه کار میکنه، چه قلمی داره، چه نقاشی داره، چه خیال پردازی داره. سرمایه گذاری میکنن رو، تشویقت میکنن، حالت میدن بری سمت این که دوره های مختلف رو بگذارنی، اما نه طولانی مدت. به خاطر اینکه مادر آوانگارد فکر میکرده، ساختار شکن فکر میکرده، گفته نباید بری زیر دست یک استاد
تو باید بری خودت مسیر خلق خودت رو تجربه کنی. به اینجا هم بسنده نمیگرده. اگر دوره رنسانس و نقاشی رنسانس رو دوست داشته می آورده جلوت و تشویقت میکرده بکشی، نمیمده میگفته این به این کپی کن، گفته این دماغش زشته، دماغش رو خوشگلتر بکش، این رنگش فلانه. یعنی توی کودک تازه با هنر مواجه شده رو کاری باهات کرده، اون تقدسی که تو ذهن آدم ها شکل میگیره، اون بسته بودنی که تو ذهن آدم ها شکل میگیره رو ازت جدا کرده بوده. بزرگتر که شدی، خوندنه رو، نوشتنه رو که یاد گرفتی، دیگه حالا خودت داشتی انتخاب میکردی وارد چه فضاهای داستانی بشی. برامون تعریف کردی بعد از خوندن ایتی چنان دچار هیجان و لذت شده بودی که دوست داشتی بری منجم بشی، شاید یک روزی ایتی دوستت بشه، ایتی رو برای خودت پیدا کنی. جلوتر اومدیم، رسیدیم به جایی که رفتی هنرستان و طراحی گرافیک خوندی. توی اونجا با یک سری ویژگی ها آشنا شدی توی دنیای طراحی گرافیک. اینکه چه کار کردی، چه مدل فکری باید داشته باشی، اگر داری اثری رو خلق میکنی باید اینطوری بهش فکر کنی که در کوتاه‌ترین زمان ممکن عمیق‌ترین ارتباط ممکن رو با مخاطب بتونه برقرار کنه، بتونه مخاطب رو قلاب کنه، باهاش درگیر بشه، کاری کنه که مخاطب بهش فکر کنه، بهش نگاه کنه، ترمز کنه، وایسه براش وقت بذاره. جلوتر اومدی توی دانشگاه که رفتی، توی مسیر شغلی سر از استودیوی انیمیشن سازی در آوردی، توی انتشاراتی رفتی که تصویرسازی کودک داشتی انجام میدادی، درگیر پروژه در طور معارفی شدی که تصویرسازی‌های 3000 تایی انجام دادی تا رسیدیم به اولین نمایشگاه تلخند. اینجا تازه من میتونم بگم برمیگردم اون 20 و چند سال زندگی قبلی رو نگاه میکنم و بعد میرسم به این که آها، حالا فهمیدم چرا احساس من اینه که آفرین توی آرتورکاش، توی نقاشیاش من تصویرسازی دارم میبینم، من انیمیشن دارم میبینم، من مانگا دارم میبینم، سورئال دارم میبینم، من موقعیت هایی رو دارم میبینم که به عنوان مخاطب وقتی باهاش مواجه میشم ناخودآگاه تو ذهنم شروع میکنم داستان پردازی کردن. انگار این بچه، حالا این بچه‌ای که بزرگسال شده دوست داره یک روایتی رو انجام بده. تمرکز کردیم روی این که ببینیم این روایت هایی که تو داری با بقیه به اشتراک میذاری چیه؟ از کجا شروع شده؟ دیدم تک تک تجربه زیسته خودت، احساساتی که تجربه کردی، تراژدیایی که داشتی، موقعیت‌های مختلفی رو که داشتی که حالا توی صحبتات هم اشاره داشتی که کلاً تک تک موقعیتایی که ما داریم زیست میکنیم توی یک دسته‌بندی 7 تاییه و مشترک بین تک تک آدم‌های روی این کره خاکی. این موقعیت‌ها رو که داری زندگی میکنی رو دوست داری ببری بازآفرینی کنی تا مخاطب هم بتونه اون تجربه‌ای که خاص خودشه میتونه وصلش کنه به تجربیات مشابه آنچنانی که تو تجربه کردی رو تو خودش مرور کنه، بازآفرینی کنه، یادآوری کنه تا برسه به این که از اون روایت یک حسی رو تجربه کنه. اینجا تازه یه ذره من حالا دارم آفرین رو میفهمم، درکش میکنم. دیگه پامو فراتر گذاشتم، فضولیامو بیشتر کردم، عمیق‌تر شدم روی اینکه این ارجاعاتی که داری انجام میدی از کجا داره میاد. متوجه شدم جدا از این به موسیقی علاقه داری، به تاریخ هنر علاقه داری، به سینما علاقه داری. با هم چرخ زدیم. من دقیق‌تر متوجه شدم که چرا گیر نمی‌کنی یک جا، چرا ارجاعات مختلف میدی، چرا رفتی حتی سمت پاپ آرت، چرا رفتی سمت طراحی‌های شخصیت این چنینی که الان داری. و متوجه شدم که ذهن تو
همون ذهن بازیه که تو کودکی به کمک مادر ساخته شده. کی گفته من باید توی این چارچوب بمونم؟ کی گفته وقتی میخوام قصه‌ای رو تعریف کنم این مدلی تعریف کنم؟ اصلا دوست دارم برم این المان از فلان جا بردارم بیارم چون فلان شخص رو دوست دارم، سینماش رو دوست دارم، حرفش رو دوست دارم. در مورد این با هم گپ زدیم که کوزی کورنر چیه؟ وقتی که داری میری سمت انجام دادن پروژه فرایند چیه؟ مسیر خلاقت به چه جنسیه، چه شکلیه؟ متوجه شدم خودت رو میبری توی اون نقطه، توی اون موقعیت. اگر یک ایده‌ای تو ذهنت داره شکل میگیره، تمرکزت رو میذاری روش و شروع میکنی خوراک جمع کردن. کتاب باشه، گفتگو باشه، مصاحبه باشه، پادکست باشه، موسیقی باشه، سینما باشه. کاری میکنی که اون فضای ذهنی که حالا تو مثالت اون دنیای حولیه‌های ژاپنی بود کامل بخشی ازش بشی، تو بخشی از اون بشی، اون هم بخشی از تو بشه، کامل بتونی زندگیش کنی، تجربهش کنی، در هم تنیده بشید. تا وقتی که داری میری سمت این که خلق کنی اینطوری نباشه که تقلبیه، جرزنی کردی برای خلق کردنش. حتی یک اشاره ریزی هم داشتی که خیلی از کارها رو نیمه کاره رها میکنی چون اون موقعیتی که باید از لحاظ حسی تجربه کنی تا انتقالش بدی رو یک جایی توی اون گذر زمان دیگه در تو حل شده اون مسئله، دیگه اون حسها مثل روز اولی که اون تابلو رو شروع کردی نیست. برای همین کار رو، اون اثر رو رها میکنی و رد میشی میری. متوجه شدم این عمیق شدن روی موضوع برات اهمیت داره. این رو حالا با شرایط امروزت که صبحها پر انرژی تری، خلاق تری، این که سکوت برات اهمیت بیشتری داره به خاطر اینکه کمکت میکنه تمرکز بیشتر داشته باشی، پیوند میزنم و متوجه میشم کوزی کورنر چی میتونه باشه، مدل ذهنیت چی میتونه باشه برای خلاق تر شده. در مورد این گپ زدیم که زندگی کردن و کار کردن توی شهرهای بزرگ دنیا، توی جاهایی که جنس مخاطب متفاوت بوده، صنعت هنر از یک مدل دیگه‌ای بوده، چه تأثیری رو داشته. آیا فکر میکنی چیزی هست که بخوای به این جمع‌بندی و به این چیزی که من برداشت کردم از این 2 ساعت گفتگو اضافه کنی؟ نه، به نظر من حتی برای خود من خیلی جذاب بود این توضیحی که تو داشتی میدادی و از این داستانی که من تعریف کردم و فکرهایی که بیرون ریختم بدونی که به ترتیبشون فکر کنم. اما انگار خودم هم با زندگی نامه خودم تا یه حدی اینجا مواجه شدم و خیلی هم ممنونم ازت که اینقدر هوشمندانه همه چی و نکته ها رو گرفتی. مرسی. قربونت. مرسی از این که به کوزی کورنر اومدی. به من که خیلی چسبید. به منم حبیبی. ممنونم ازت. مرسی. همونطور که میبینید این یه کار تیمی و کلی آدم براش زحمت کشیده. ما دنبال اینیم که بتونیم ستاره‌های بین‌المللی رو هم به کوزی کورنر بیاریم. برای مثال من خیلی دوست دارم با یه آرتیستی مثل برین وش یا جیار بشینم صحبت کنم. این اتفاق به کمک شما رقم میخوره. دنیای امروز دنیاییه که آدم‌ها به تعداد مخاطب یک رسانه نگاه میکنن، براشون اهمیت داره. وقتی دعوتشون میکنی ازت میپرسن مخاطبت کیه، چه تعداده. اگر شما هم دوست دارید تا ما بتونیم هنرمندای بین‌المللی رو به کوزی کورنر بیاریم و باهاشون در مورد خلاقیت گپ بزنی، راهش اینه که پلتفرم‌های مختلف ما رو دنبال کنید. به ویژه کانال یوتیوبمون. هر چقدر خانواده‌مون، کامیونیتیمون بزرگتر بشه، قدرت رسانه‌ایمون هم بیشتر میشه و امکان حضور هنرمندای بین‌المللی، چهره‌های سرشناس بین‌المللی برامون فراهم‌تر میشه. مراقب خودت باش، به زودی میبینمت.